دوستان عزیز، با سلام به شما. امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید، اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. اگر کشورهایی هستید که جمعه آخرین روز هفته از لحاظ کار و شنبه و یکشنبه تعطیل هستید، امیدوارم که این شنبه و یکشنبه رو با خوبی، سلامتی، شادی به اصطلاح به سر ببرید. فعلا هنوز در پیش رو هست و ما اولین برف امسال رو دیروز داشتیم. طبق معمول اینها اشتباه کردن، دوباره گفتن اینجایی که شما هستی یه بادی، شیرازی ها میگفتن سوسه برف، یه سوسه برفی میاد 3 اینچ، اینجا برف اومده بود. بعد گفتن بعد از برف بارون میاد، آب میشه میره، بعد از برف هم بارون یخ زده اومد بدترش کرد، بعد از اونم روش یخ زد دیگه بدتر از بدتر شد. ولی خب بعضیا میدونن وقتی کار ندارن بیرون نمیرن و اینها، و you are in Facebook، خیلی ممنون. و این ساختمون کندی سنتر که امروز ساعت 8 شب آقای ماز جبرانی اونجا برنامه داره، به قول دوستان بشه تابید بشه تابید. دیروز بلیتا رو نگاه میکردم برای یه کسی و دیدم بزنم به تخته، تقریبا همه چیزها فروش رفته بلیتا، چون هم کارش درسته هم اینجایی که برنامه میذاره کندی سنتر خودشون از یه تبلیغات وسیع و از اون ورم ماز جبرانی الان فرهنگای مختلف میشناسنش، تونسته خودش رو محدود نکنه فقط به فارسی زبانان و کارش خوب و درست. بنده هم میرم و امروز ایشون رو میبینم. دوستانی که در باره موضوع برنج و روغن و اینها تماس میگیرید، یه چند روز باید صبر کنیم تا خانم نسترن زنوسی به همراه همسرشون و دوستانی که دستن در کار هستن یک ویدیوی آگهی درستی درست کنن. فکر این باشن که اگه کسی خواست با کریدیت کارت کمک کنه چجوری کمک کنه. باید این وسیله ها رو برای مردم فراهم کنیم. و این که میبینید این شرکت ها اولی که میان کوچولو هستن، هی بزرگ میشن بزرگ میشن. فیلم های وسترن رو نگاه کنید شما، اون وقتا اینا یه فروشگاهی داشتن بهش میگفتن جنرال استور، یعنی حقیقتا خب مثل مال ما بوده، مثل بقالی ما بوده. یکی آمده گفته کبریت داری، گفته ندارم، دفعه دیگه کبریت هم گذاشته. یکی آمده گفته نمیدونم البته اینجا اسلحه و گلوله داری، دفعه دیگه هم این کار کرده. بعد امروز نتیجهش این والمارت، البته اینا پدر بیزنس های کوچولو رو درآوردن. در اصل اون هست، دوستی از کانادا تماس گرفت، این خانم همون هست که به اون بچه‌ای هم که تو یزد بود کمک کرد، من ممنونم، و گفت که من مبلغی رو به صورت مانی اوردر فرستادم ولی پست کانادا به اصطلاح در اعتصاب بوده، احتمالاً اگر یکی دو روز دیر شد نگران نباش. گفتیم چشم و سعی میکنیم که در آینده هم باز برنامه هایی یا صحبت ها و گفت و شنود هایی با خانم زنوسی داشته باشیم. شما رو در جریان تلاش های بی دریغ و خستگی ناپذیر این دوستان قرار بدهیم. باز برمیگردیم به همون ای که دستت میرسد کاری بکن و شکرانه بازوی توانا بگرفتن دست ناتوانیست. و الا شما هر چی وضعت خوب باشه، به قول شاه بیچاره وقتی فوت شد گفت من 6 فوت بیشتر، 1.80 متر، 2 متر بیشتر جا نمیخوام، و دیگه مثل زمان فرعون و اینام نیست که اینا رو با خودم ببرم. تازه همونایی که بردن چی شده؟ الان یکی یکی از زیر زمین در میارن، یا بعضی ها میرن حتی قبرهای اینها رو به اصطلاح مورد آزار و اذیت قرار میدن به این فکر که شاید جواهری یا یک عتیقه چیزی اونجا باشه. یعنی شما اون دنیا هم با خودت ببری، اونجا هم در عذابی. پس همینجا ازش استفاده کن تا اونجایی که میتونی، به دیگران کمک کن تا اونجایی که میتونی، و به اصطلاح دیگران رو شاد کن. ایام زمستونه، بهتون گفتم دیروز اینجا اولین برف رو داشتیم و احتمالاً در ایرانم از شمال و غرب و اینا شروع میشه برف و سرما تا بیاد به طرف جنوب. و اما یک بار دیگه براتون میگم که امشب آقای ماز جبرانی
در کندی سنتر در واشنگتن هستند. بنده هم بعد از اینکه برنامه ها تموم شد، کار بایگانی تموم شد، میرم آرلینگتون و بعدم از آرلینگتون میرم واشنگتن و 2-3 ساعتی رو با شوخی و خنده گفت، با شوخی و خنده نفهمیدیم که عمر گذشت. این خوبه، و الا ناراحتی شما هر یه دقیقهش میشه چقدر، 2 روز. یه دوستی داریم به نام آقای بردیا جعفری، یه جوکی رو امروز، نه جوک نه، یه حقیقتی رو نوشته بود. نوشته بود که برادرش، حالا اگه اشتباه نکنم برادر ایشون فوت شد سالها پیش، پدرش هم فوت شده درس رو، نوشته بود که برادرم آمد و یک جد گفت، من از خنده افتادم رو زمین و قش کردم و چشمام عشق آمد و اینها. فردا دوباره آمد همون جد که گفت، خب یکم خندیدم. پس فردا که گفت اصلا نخندیدم. گفت برادر من از من پرسید چطوره که یه جد رو که من 3 روز گفتم تو دیگه نمیخندی، ولی یه مشکلی که تو زندگیت هست بعد از 30 سال هنوز تکرار میکنی، هنوز گریه میکنی. ول کنید، مشکلها رو پشت سر بذارید، برید فراموش کنید. و اما امروز روز چی هست؟ بذارید براتون بیارم. این آقای ایران بومی چیزای قشنگی روی فیسبوکشون میذارن. دوستان فیسبوکتون رو اگه باز میکنید به اصطلاح یه مقداری هم باهاش کار کنید، گهگاهی بروزش کنید. این هست پلیر 4. و متاسفانه چون بیشتر دوستان در حال راه رفتن، در حال قطار، در حال نشستن تو تاکسی چیز میکنن، تماس میگیرن یا ایمیلاشون رو میخونن یا پیاماشون رو گوش میکنن، بعضی وقتا تمام پیام رو گوش نمیکنن، جواب نمیدن یا تمام نوشته رو نمیخونن. خود منم متاسفانه این اشکال رو دارم. امروز وقتی من دیدم که 16 نوامبر روز جهانی تحمل و مداراست، گفتم فکر خوبیه که ما اینو پروموت کنیم. و به آقای ایران بومی گفتم بعد از اون مصاحبه‌ای که با شما داشتیم خیلی از دوستان زنگ زدن و حقیقتش همش اون خانم‌هایی بودن که گفتن ما آقای ایران بومی رو فکر میکردیم طرفدار خانوم ها هست و قبول داره که حق زنها ضایع شده و حالا تلاش میکنه حق اونها رو به اصطلاح بگیره از مردان ظالم، از سیستم ظالم. و اون روز که درباره روز مرد صحبت کرد، به نظر میاد که آقای ایران بومی طرفدار مردا هست. خب اونایی که طرفدار زنا هستن میگیم فمینیست، اونایی که طرفدار مردا هستن من نمیدونم، هنوز نشنیدم کسی بگه چیه. فکر کنم برای ترامپ میگن، حالا کلمش یادم رفته. در هر صورت ترامپ نگو، دیوانه روانی بگو. این بعد از این ماجرای انتخابات و حالا این انتخابات که خب یه جورایی باختن، حالا نگرانه که مجلس جدید بیاد این رو استیضاح کنه، ایمپیچ کنه. و به شوخی دیروز میگفتن که اون پوتین گفته من حالا بهش بگم که دیگه برای سال 2020 هم ما دنبال تو نمیایم و میخوایم بریم دنبال برنی سندرز، گفتن نه آقا اگه بگی خودکشی میکنه. ولی فقط شما قیافش رو نگاه کنید، 400 تا به اصطلاح سازمان‌های خبری، مطبوعات، نشریه، پرس رفتن با دادگاه تماس گرفتن، گفتن که خب ما هم با CNN ممکنه مشکلاتی داشته باشیم، ولی این کاری که ترامپ کرده درست نیست و این قدم‌های اولیه هست در خفه کردن به اصطلاح پرس، خفه کردن اون متمم شماره 1 اینجا که آزادی هست و شماره 5 هم هست، 1 و 5. در هر صورت و امروز قرار هست که دادگاه جواب بده. من نظر خودم اینه که دادگاه باید بگه قرار نیست هر کسی بتونه بره توی کاخ سفید، زمینی که آسونه،
و از اون ورم قرار نیست هر کی رفت اونجا هر سوالی دلش خواست انجام بده، زمینی که میگن هیچ سوالی احمقانه نیست، شما باید اینقدر دانا باشی که بتونی جواب درست رو بدی حتی اگه کسی ازت سوال احمقانه بپرسه. و چون ترامپ خودش احمقه عصبانی میشه و میبینید که هر روز داره مشکلات دنیا رو زیاد میکنه. شما نگاه کنید این آقا قول داد که میاد واشنگتن، اینجا رو میگفت یه باتلاق و من میرم باتلاق رو خالی میکنم. این نمیدونه که حتی در زندگی و در طبیعتم باتلاق باید وجود داشته باشه، و الا اگه شما همه باتلاق ها رو خوش کنی یه سری اون حیواناتی هم که اونجا زندگی میکنن از بین میرن. در هر صورت باتلاق رو که خوش نکرد، باتلاق رو بزرگتر و کثیفتر و پلیدتر، و حالا هم تو دردسر حسابی ماجرای این خبرنگار CNN. به نظر من قاضی باید بگه که CNN میتونه بیاد، ولی چون ترامپ با این مکی مسئله داره یکی دیگه بیاد. حالا اگر یکی دیگه هم آمد و یکی دیگه هم آمد و دیدن ترامپ با همه مسئله داره، اون وقت میفهمن که اون آقای جیم آکوستا یا جو آکوستا هرچی اسمشه اون اشکال نداره، اشکال از این ترامپ شارلاتان دیوانه و روانی است. من که بی‌صبرانه منتظرم این ترامپ از اینجا بره بیرون. حالا امیدواریم با پای خودش بره بیرون. بعضیا میگن که نه، ما امیدواریم که این از لحاظ منتالی، از لحاظ روانی به اصطلاح به یک حدی برسه که بشکنه و تو ایران میگفتن برانکارد، با برانکارد به صورت افقی ببرنش بیرون. و اما برگردیم باز به روز 16 نوامبر، روز جهانی تحمل و مدارا. بیاین امروز که جمعه هست به خودمون قول بدیم که همدیگر رو یا دگر اندیشان رو تحمل کنیم. حالا این کلمه دگر اندیشان از کی شروع شده نمیدونم، ولی کلمه بسیار خوبیه. آقا خانم، اونایی که با من و شما از لحاظ تفکر اختلاف دارن، لازم نیست مزدور باشن، لازم نیست جاسوس باشن، لازم نیست نمیدونم خائن به وطن باشن، اختلاف دارن و این اختلاف اتفاقا خوبه. چون میگن اگر همه دنیا یه شکل بود و همه با هم یه نظر داشتن، دنیا میشد مثل یک مزرعه گل، دیدید که یه نوع گل هست ولی اونجا قشنگه که گلستان باشه، اینجا لاله هست، اونجا نمیدونم سنبله، اونجا بنفشه هست، اونجا گل سرخ روز هست و الی آخر. یه قسمت هم اصلا گلای وحشیه که مستقلن، کاری به کسی ندارن. در هر صورت بیاین به خودتون قول بدید که تحمل کنید دیگران رو، درباره صحبتایی که میکنن یه مقداری تأمل کنید، فکر کنید، بعد مدارا کنید باشون. سعدی هم گفته دیگه، گفتی با دوستان مدارا، با دشمنان مروت، به امید اینکه قبول کنیم و عمل کنیم. و اما سعودی عربیا، این کشور سعودی عربیا، این آقای جوان با دست خودش چای کنده، حالا از ته چای میخواد بیاد بالا، نمیدونه چجوری بیاد بالا. به همین خاطر گفته فعلا 5 نفر رو اعدام کنیم، بگیم اینا اشتباه کردن، ما نگفتیم اینو بکش، ما فقط گفتیم برید اینو وردارید بیاین. تازه بهشون هم گفتیم با سلام و صلوات بیارین، با صحبت، با تشویق، با ترغیب. اینا رفتن اونجا طرف رو زدن، کشتن، تک تکی کردن، تو اسید انداختن، بعدم اومدن برای خودشون میچرخن. طرف میگه آقا اگه تو به اینا گفته بودی برید اونجا اینجوری بیاین، سوزن و آمپول و اره و نمیدونم وسایل تمیزی و 18 نفر برای که بیان به یه نفر صحبت کنن. خب یه نفر همینجا به کنسولت میگفتی به این بگو آقا ساکت باش، بیا یه حقوقیت میدیم، تام برو دنبال خوشگذرونی، اینم میرفت. در هر صورت پیش بینی میشه که با وجود همه حمایت های ترامپ، این ولیعهد 33 ساله به زودی برکنار بشه و یکی دیگه، کم هم نیستن این خانواده عربان و نمیدونم بن سعود کیه، سعودی که میگن برای همینه زیادن، یکی دیگه شون بیاد، چون اون یکی دیگه هم پیر شده، هم خرف شده، هم مریض شده و دیگه اون نمیتونه شاه باشه. ضمن این که سلطان هست، اسمش هم شاه هست، ولی مثل که شاه ها همشون بیچاره آخر عمر مریض میشن، درست نمیتونن فکر کنن. چرا؟
چون بازنشست نمیشن برن دنبال کار زندگیشون، وای میسن تا روز آخر زور میزنن. امروز یه نامه اومده بود براتون میخونم، نوشته بود نشست ما روز یک شنبه مثلا فلان، بیاین در زوم. دوستان ایرانی همش دنبال چی مجانی میگردن و من هرچی تناب دارم قایم کردم که یه وقت اینا با تناب مجانی خودشون خفه نکنه. حالا این زوم اومده، یه مدت یادتونه پلتاک بود، یه مدت نمیدونم اتاقای فلان بود، میتینگ بود، میمدن تا موقعی که مجانیه اینا هست استفاده میکنه. من برای این دوستان نوشتم که من همیشه از خودم میپرسیدم که نشست عمومی یعنی چی؟ چرا نمیگن گرده همایی، کمسیون، سمینار، نمیدونم سمپوزیوم، و این نشست از کجا اومده؟ گفتم که وقتی که 60 سالم شد دیدم دیگه توان ایستادن ندارم و هر جا میرسم فوری میشینم، فهمیدم که این نشست از اون نشست آمده. بعدم موضوع بازنشستگی شد، دیدید تو ایران میگیم ماشین قرمز، اینجا میگیم رد کار، تو ایران میگیم بازنشسته، اینجا نشست باز، همه نشستا باز شده الحمدلله. جوونشون منم 62 سال، اونای دیگه 70 خورده 80، اینا هیچ عیبی نداره، فقط بیاین به قول آقای ایران بومی آرزوها و خواستهاتون رو در حد توانتون انتخاب کنید. اینو من از آقای ایران بومی یاد گرفتم. دکتر ایران بومی گفت خواستن در حد توان توانستن است، یا خواستن در حد امکانات توانستن است، و الا خواستن توانستن است این طرف یه دوتا کلمه شو این وسط اشتباه کرده. نخه، شما اگه سنگ بزرگ برداری ناامید میشی، افسرده میشی، هم به خودت ضرر میزنی هم به دیگران. به همین خاطر بنده از سال 2001 که از اون تلخ تجربه تلخ چند هفتهی جبهه ملی آمدم کنار، تصمیم گرفتم مستقل باشم، نه جز به هیچ حزبی باشم. از 2003 هم بعد از 2 سال تجربه تلخی با تلویزیونهای مختلف داشتم، این تلویزیون مردم رو راه انداختم. برای دوستانم دیگه ما از بس یکی یکی توضیح دادیم این زبونمون مو در آورده، یعنی صبح به صبح به جایی که ریشمونو بزنیم باید موهای زبونمونو بتراشیم. آقا خانم، بنده یک زمانی پول داشتم، برای ویرجینیا دیپارتمنت آف ترانسپورتیشن آمریکا کار میکردم، قرارداد خوبی نصیبم شده بود، پول خوبی میساختیم، هومسیک شده، غربت زده شدیم، شدیم صمد آقا. نه در غربت دلم شاد و نه روی در وطن دارم. روی در وطن دارم این نیست که خجالت بکشم جنایتی کرده باشم نخوام برم اونجا. دیگه اینجا اسیر شدیم، بچه هامون اینجا هستن، نوه هامون اینجا هستن، زندگی و بیزینس و خونه و کار و کاسبی مون اینجا هست، دیگه نمیتونیم بریم اونجا در ایران. خب گفتیم بیان با ایرانی ها نزدیک بشیم. نزدیک شدن با ایرانی ها همان والا روزی که ما آمدیم با 2 تا بنز نو آمدیم، امروز یه جیپ داریم. خب البته این جیپ هم نوه، ولی یه به نسبت ماشینای دیگه آمریکایی و فلان اینا میشه بگی یه ماشین گراز است، جیپ ارزونترین ماشینه. خب هر چی ما به این دوستان میگیم که دوست عزیز، برای من اون کاری که شما انجام میدید خیلی با ارزشه، ولی نخواین از من که همون کار رو من انجام بدم. خب اگه شما از من اینو بخوای، شما هم شدی مجاهد، شما هم شدی حزب اللهی. اون میگه من میخوام برم رو مین که برم بهش، میگیم آقا نرو، اصرار میکنه میگیم برو. شما به من میگی شما بیا رو مین، آقا من نمیام، شما تنها برو بهشت فعلا. میگیم بابا جون ما یه ماشین خریدیم، خودمونم راننده خوبی هستیم، چند سال هم بنزین این ماشین رو از جیبمون میدادیم، به یک روزی رسیدیم که الان بنزین نداریم، پول بنزین. شما میدونی که این ماشین اینجا پارکه، راننده بسیار خوبی هم من هستم، میخوای بری مقصدت، برسی به مادرت، بری برسی به یک کسی کمک کنی، میخوای سوار این ماشین بشی، میای در خونه زنگ میزنی میگی سوربی میتونی منو برسونی به فلان جا؟ ما بدونی که دروغ بگیم، بگیم ماشین خرابه، بگیم این، میگم بله با کمال میل، ولی این ماشین 1/4 تانک بنزین داره و من پول ندارم بنزین بزنم. شما حاضر هستی بنزین بریزی توش؟ لامصب بی انصاف،
تا برسیم به مقصد، یا میخوای با همین یه چهارم تانک من شما رو برسونم به مقصد، شما سوارشی بری، اون وقت من اونجا بمونم بی بنزین، به هر کی هم زنگ بزنم به میگه آقا احمق ماشین بنزین داشت در خونه بود، چرا برداشتی آمدی اینجا رو تو صحرا نشستی، تو بیابون نشستی، تو سرما نشستی؟ من نمیدونم. هی شروع میکنن نه آقا اون یکی ماشین ما رو سوار میکنه، چایی هم بهمون میده، قهوه هم بهمون میده، زور هم میبرتمون. خب برید اونجا، چه اصراری دارید؟ برید اونجا، از قول منم بهشون سلام برسونید، بهشون بگید سربی دعا میکنه هر روز که شما باشید، که هر کسی دنبال راید مجانی گشت سربی بگه من نمیتونم، برو اونجا. در هر صورت اینجا دوستان با هزینه بسیار کم، اگرم کارهای خیریه باشه هزینه ها رو نصف میکنیم، هزینه ها رو 25% میکنیم. و اما راجع به خیریه، حتما دیروز پریروز شنیدید که توی اخبار آمریکا 3 آدم شارلاتان، میخواستم بگم احمق، اینا احمق نیستن، اینا پلیدن، کسایی هستن که باهوشن ولی هوش و استعدادشون رو در کار خلاف استفاده میکنن. 3 نفر، 2 مرد و 1 زن آمدن روی این سایتی که go found me، یعنی بیا اینجا کمک کن، یا برو توی صفحه به من کمک کن، من میخوام برم مثلا یک کسی رو نجات بدم، من ماشینم تصادف کرده، ماشین ندارم، دیگه نمیتونم کار کنم، خونم آتیش گرفته، بیمه ندارم، کمک میکنن. آمریکاییان بدون دلیل و با دلیل کمک میکنن. این 3 آشغال کله آمدن به دروغ نوشتن که این خانمه بنزین تموم کرده بوده، چه جالب، و سربی و ماشینش و بنزین، این خانم هم بنزین تموم کرده بوده، این کله پوک که احتمالاً معتادم هست و افتخارش اینی که تو ارتش بوده، احتمالاً اگه تحقیق کنن تو ارتش هم نبوده چون خیلی ها دروغ میگن. بله، میاد به این خانمه میگه چی شده؟ میگه من بنزین تموم کردم. میگه اصلا نگران نباش، تو بشین تو ماشینت، من الان میرم برات بنزین میارم. میگه رفتم 20 دلار آخر تو جیبمو دادم، بنزین رو آوردم دادم به این، رفت و این خانمم رفت با شوهرش صحبت کرد و گفت کی بوده؟ گفت یه نفر زیر پلم میخوابید و آمدند. و گفت چقدر خوب میشه ما برای این یه کاری کنیم. گفت چه کار کنیم؟ گفت بیا بریم گوفاندمی بگیم ما 10,000 دلار میخوایم. مردم آمریکا هم که همیشه برای خیر و به اصطلاح خیرات آماده هستن، 10,000 دلار میدن، ما برای این یه خونه میگیریم. حالا اینا کجا زندگی میکنن که خونه 10,000 دلاره؟ چون اینجایی که ما هستیم آشغالدونی 500,000ه، آشغالدونی. بمانه اینا مینویسن 10,000 دلار، مردم آمریکا بالای 400,000، نزدیک به 500,000 دلار کمک میکنن. درست عین ما میگی 100 دلار 30 روز میذاری، میگه 5 دلار فلانی کمک کرده، خجالت میکشی 5 دلار رو هم پس میدی میبندیش. خلاصه مردم آمریکا نزدیک به 500,000 دلار پول ریختن اینجا. این شما داشته باش. این خانمه شروع میکنه کیف لوی بوتان میخره، کازینو میرن، بی ام وی میخرن، اون آقا اینجوری. اینا مردم میگن wait a minute، اینا که گفتن ما وضعمون اینجوریه، البته خب به مردم باید بگی شما وضعشون خوب کردی. کاشف به عمل آمده که هم اون اولی دروغ گفته، هم اون دومی دروغ گفته، هم این 3 دست به هم کردن، حالا پلیس و دادستان و اینها، ولی اون شرکته گفته ما پول مردم رو تمام و کمال پس میدیم. میدونید که وقتی هم این کار میکنن، حالا اون شرکته میشه یکی از کیا؟ یکی از شاکیا. و شما وقتی شاکی یه آدم پولدار باشه، یه شرکت پولدار باشه، اوه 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 خدا به دادت برسه، چون دادگاه های آمریکا پول مانی تاک بی اس واک بمانه. اینا توی دردسر افتادن. حالا این ماجرا رو شما داشته باشید، تعقیب میکنیم ببینیم چی میشه. به دوستمون گفتم که من تصمیم گرفتم از این به بعد به خاطر همین دیگه برای ماجراهای خیریه و فلان اینها، هر کی آمد میگم آقا خانم این نرخ ما هست، من به شما اگر نان پرافیتی 25% میگیرم، 100 دلار 25 دلار، اگر
برای کار خیره ولی نان پروفیت نیستی، 50 دلار میگیرم. انجام داد، انجام نداد، انجام کن نخواست میگم برو به امید دیدار. ولی من دیگه تو این کارا شرکت نمیکنم، یعنی تو کارهای درست، اینم مثل جبهه ملی، چون اینور اونور بالاخره توش حرف در میاد. سالها پیش دو نفر ایرانی جوان که الان دوتاشون ازدواج کردن موفقن در ایران، آمدن اینجا پدال میزدن، دو چرخه سوار بودن برای صلح در جهان، در دنیا، که حالا چند نفرم بلا فاصله رفتن کپی کردن، ولی همشون قلابی بود. خانم سوار هواپیما شده بود، فرودگاه که پیاده میشد چرخش سوار میشد، میگم من از آلمان اومدم اینجا، از ولی اینا واقعا دنیا رو گشتن. خب البته تو دریا که نمیشه پا بزنی، با کشتی اومده بود. بمانه به ما گفتن که آقای سوربی، اون موقع اصلا اینجا نوشتن سوربی one of the most controversial، نمیدونم گوینده فلان، یعنی بحث برانگیزترین گوینده تلویزیون. چرا؟ برای که حقیقت رو هرچی میدیدم میگفتم. کار درستی هم نیست، چون شما پولیتیکلی باید به اصطلاح بتونی کرکت باشی. این همون ماجرای بی بی شین و بفرما و بتمرگه. و چه پولها ما براش ضرر دادیم بماند، ولی از قبال ما خیلی ها سود بردن. یکش این دوستمون آقای داور، برنامه اون شبی که من برنامه داشتم، فرش فروش ها بعد از برنامه سوربی شبی 2000 دلار میدادن فرش بفروشن. چرا؟ سوربی شده بچه مرشد، مردم رو جمع کرده، حالا ما قالی فروش ها میشیم مرشد. ما هم که موقع پول نمیخواستیم. این همون موقعی بود که بنده از بس پول داشتم نمیدونستم چه کار کنم. بله، آخوندا پول داده بودن، اروا عمتون آخوندا پول داده بودن، همون پولی که شما همتون میرید التماس میکنید بهتون نمیدن. آخوند اصلا با پولو ندادن و اینها داستانها براش ساختن. میگن آخوند افتاده تو استخ داشت خفه میشد، طرف هی گفت حاج آقا دستتو بده به من، دیدن نمیده. یکی اومد گفت آقا اینا چیزی به کسی نمیدن، حاج آقا دست منو بگیر. تا گفت دست منو بگیر، گرفت آورد بیرون. گفتن تو از کجا میدونی؟ گفت من بابام آخونده. بمانه، حالا هر جور که شما میگی، اگر والا بلا این مزدور بودن و مأمور بودن درست بود، همه تون تو صف صبح زودتر از من و تلویزیونای دیگه میرفتید وای میسادید. بعد جالبه، تا حالا تنها اتهام و توهینی که تونستین به من بزنید اینه که تلویزیون شما پولکیه. میگم آخه احمق، تو باید از اونی که پولکی نیست سوال کنی چرا پولکی نیست. یادتونه این بهبانی معتاد؟ اینجا میگو ما پول نمیگیریم از کسی. بعد عزیزان رفت باش برنامه بذاره، گو آقای مرد که پدر سوخته دروغ میگه، بازم شما اقلا این کاغذ رو از سال 2006 نشونمون دادی، میگه آقا یک ساعت 100 دلار، نمیدونم چند دقیقه اینجوری، یه روز آگهی 3 دلار و الی آخر. گو این میگه بفرمایید، وقتی نشستی تو چای گذاشت جلوه تو رو درواسی گیر افتادی، میگه اگه گرمه تو کتتو بذار اونجا، کتتو گذاشتی اونجا یکی دیگه جیبتو میزنه. بمانه، این ماجرای تلویزیون های ما امروزه، این ماجرای من و آقای سهراب چمنهاراست، این ماجرای من و اون نوشته هاست. و به آقای ایران بومی گفتم که امروز اگه خواستی ساعت 3 بیا، یکی درباره اون ماجرای روز مرد که نوامبر 19 نوامبر هست، 19 نوامبر میشه دوشنبه، در اون مورد صحبت کنیم، یکی درباره این 16 نوامبر تالرنس، تحمل، مدارا، اینا چیه. 16 نوامبر اینترنشنال دی فور تالرنس. این اجازه بدید من این عکس رو براتون باز بذارم. و همونجوری که بهتون گفتم دوستان، این جایی که من نشستم به اصطلاح عکسی که پشت سر من ببینید، این کندی سنتره. ولی یادتون باشه کندی سنتر سالن‌های مختلف داره، وقتی شما آگهیشو میبینید یا بلیتشو میخرید، اینا رو بلیت نوشته که مثلا تالار فلان، مثل هتل‌ها دیدید که مثلا بالروم A، بالروم B، بالروم C، یا بعضی هاش میگه بالروم لینکن، بالروم همیلتون فلان اینا. این یکیش. بذارید من این عکس‌ها رو همینجوری پشت سرم بهتون نشون بدم، یا نه اینجوری بهتون نشون بدم که یک نگاهی هم کرده باشین. این کندی سنتر یکی از جاهای قشنگ آمریکاست. میدونید واشنگتن
یکی از قشنگترین شهرهای دنیاست، برای که بر اساس پاریس و لندن و فلان اینها ساختنش. بذارید من اینم بهتون نشون بدم، اینم یه عکس دیگهش، اینم یه سالن دیگهش، اینم یا همون سالن از یک زاویه دیگه یا سالن دیگه، و در اصل چندین سالن داره. حالا وقتی هم شما میری و آقای ماز جبرانی میاد، دیگه اون موقع سالانه برای شما مهم نیست، مهم اینه که یک ساعت و نیم، دو ساعت خنده و خوشحالی و طنز گوش کنید. طنز یادتون باشه، طنز داستان حقیقت و ماجرای زندگی ماست که این به این زبان خوب گفته میشه تا ما کمی دربارش فکر کنیم. مثلا وقتی ماز جبرانی میگه مادرش میره از کاسکو چی میخره، میاد تو پارکینگ عوض میکنه، دوباره میره پس میده و اینها، به من و تو هم میگه. اگه اون موقع من و تو هم این کارو میکنیم، میخواد بگه آقا این کار غلطه، و میبینید امروز ما خارجی ها کاری کردیم که الان نمیدونم دیگه پس گرفتن مشکله، چیزها رو کم کردن. این کاسکو اون وقتا میگه شما تلویزیون که میخری یک سال وارانتی، شما میکنیم دو سال. حالا ما تو مهمونی ها هممون میگیم این هندی های پدر سوخته، میبینی همه این هندی ها کاسکو رو خراب کردن. قولتون میدم هندی ها میگن آقا این پدر سوخته ایرانی های دوز بود که رئیسشون نادرشاه بود، اومد نمیدونم جواهر فلان رو دزدید و برد. اونا میگن بله. میگه اینا کاسکو رو خراب کردن. کره‌ای هم میگه من و هندی ها، اون یکی هم میگه من و کره‌ای ها و هندی ها. من یه روز یه چیزی نوشتم روی فیسبوک، پریروزا بود، نوشتم اگه این چیزی که من مینویسم شما ناراحت میشی، شما همون شخصی، و الا چرا دیگران ناراحت نمیشن؟ دیگران فقط دارن میخندن، ولی تو اگه ناراحت میشی فوش میدی، حقیقتا به من فوش نده، تو همونی که من دارم مینویسم، تو همونی که نمیدونی هر سخن جایی و هر نکته مکانی دارد. برگردیم به آقای دکتر ایران بومی. آقای دکتر ایران بومی فکر کنم بالاخره قرار شد ساعت 3 با هم باشیم. حتما شما میگید ساعت 3 که ما روزای جمعه با آقای لادن هستیم. آقای لادن مجددا براشون یه گرفتاری پیش آمده و آماده نیستن برای برنامه. امیدوارم هفته آینده با ایشون باشیم، و وقتی که من با آقای ایران بومی به اصطلاح کلکل فیسبوکی انجام دادم، گفتم خب بهترین فرصت اینه که حالا که آقای لادن نیستن با آقای ایران بومی باشیم، که من اینجا تنها شما رو خسته نکنم یا خودم هم خسته نشم. ضمناً امروز ساعت 4 برنامه ای رو که دوستانی که ما اولین مصاحبه رو انجام دادیم با آقای بابک یزدی از حزب کارگری کمونیست یا حزب کمونیست کارگری، همین رو هر جور که بر ترتیبش باشه، دوستان دیگه‌ای هم حمایت کردن برنامه‌هایی رو که افراد شناخته شده بیان صحبت کنن. یکی از اینها بانویی هست به نام خانم شیوا محبوبی، که من فکر میکردم ایشون محبی هست. شیوا جالبه، من خانم مینا احدی فکر میکردم مینا اوحدی هست، یعنی فامیلی که تو مغزمون آشنا هست. و با خانم شیوا محبوبی قرار گذاشتم دوشنبه ساعت 4 بعد از ظهر با من و شما باشه، و امروز ساعت 4 بعد از ظهر با آقای محسن ابرامی هستیم. من چند تا ویدیو وقتی قراره با یه کسی مصاحبه کنم، ویدیوهاشون رو نگاه میکنم، نوشتهاشون رو میخونم که یه به اصطلاح معیاری دست من بیاد ببینم با کی دارم طرف صحبت میکنم، درباره چیه. یعنی همون اگر طرف آقا یه جایی رفته سالن گرفته مجلس ختم باباشه، نریم اونجا بگیم راستی خواهر منم دنبال شوهر میگرده. بدونیم راجع به چی میخوایم صحبت کنیم. هر سخن جایی و هر نکته مکانی دارد. امروز ساعت 4 بعد از ظهر با آقای محسن ابراهیمی هستیم و درباره قومیت، ملیت، نشنالیزم، همین چیزی که الان یقه ترامپ رو گرفتن، همین چیزی که ایمانوئل ماکرون رئیس جمهور فرانسه به ترامپ گفته، تا از بس نادانی اینجوری نگفته ولی منظورش اینه، تفاوت وطن پرستی رو با نژاد پرستی نمیدونی. این نشنالیستی که شما میگی، دوستان شما مواظب باشید،
نمیدونم خاک من مرز پرگوهر و فلان، این میرسه به همون جایی که نجات پرست میشیم، میرسه به اون جایی که این آقای فرامرز یگانه که حالا به خاطر اینکه عمش خانم نمیدونم الهه بوده آمده تو رادیو تلویزیون، به مردم ایرانی میگه وقتی میرین تایسنز کورنر این عربا رو که میبینید با روسری و حجاب توف بندازید روشون، در صورتی که نمیدونه تایسنز کورنر من و تو رو نمیخواد، اون عربا رو میخواد که همشون کیف لوی بوتون و نمیدونم چیچی و گوچی و فلان و اینها دارن، نه من و تویی که یک کوپن هم میگیریم دستمون بریم ببینیم حالا فلان چی 20 دلاری نمیدونم 15 دلار هم کوپن خورده بهش شده 5 دلار. ادعا بالا، دانش فهم پایین، میشه این، میشه جایی که طرف میگه آقا نشست بگذاریم بیایم، آقا یه دکتر حسین نمیدونم فلان، میگم آقا این همه نشست گذاشتید، نشست همتون باز شد، یکی هست که وایسه بگه من رهبرم؟ یکی دیگه آقای محمد رضا روحانی نوشته مردم رهبر احتیاج ندارن. گفتم آقا شما همون آقایی نیستی که توی مجاهدین بودی؟ دیگه جواب نداد. مردم رهبر احتیاج ندارن. گفتم آقا بز نگاه کن، یکی میفته جلو که راه رو بلده، بز رهبر داره. این مرغابی ها فصل مهاجرتشون نگاه کنید، یکی میفته جلو رهبر نوبتی دارن، میره هوا رو میشکافه که اونای دیگه از لحاظ فیزیکی تحمل کمتری، انرژی کمتری مصرف کنن، میرن خستش که میشه میاد اینجا، یعنی جمهوری هن به دور میزنن. یکی های دیگه هم هستن که لابد مثل سلطان و مثل این ولایت فقیه وای میسن تا جونشون در بره و سرنگون بشن، یا یکی دیگه بیاد بزن تو کلشون، و الا همه رهبر دارن. اگه رهبر نباشه که چه فرقی داره آقای محمد رضا روحانی، آقای چمنارا چه فرقی داره با اونی که خامنه ای به مردم گفت اختیار با آتش به اختیار؟ آتش به اختیار یعنی آنارشیست میگن، شورش و هرکی هرکی و اینا رو ما بلد نیستیم، چون من درس سیاسی نخوندم، اینا رو تو کتاب سیاسی بهتون یاد میدن. اصلا داشتیم رشته سیاست؟ ما یه آقایی داشتیم آقای فرخزاد، میگن دکترای اقتصاد سیاست داشت، خب چه کار کرد برای مملکت؟ آمد در وا نمی کنم جای دیگر رو وا می کنم، چه کار کرد؟ بعد یه دفعه آخوندها که اومدن، معجزه آخوندها این بود که این آقا با سواد شد در اسلام، در همه چیز، آمد انگلستان وایساد معجزات آخوندها رو گفت. یکی بهش نگو مردک تو که تو اون دستگاه بودی، تو که بلنگو داشتی، تو که میکروفون داشتی، میخواستی بیای بشینی وسط این لاس زدنات، وسط این همجنسگرایید، وسط این خوشگذرانید، یه صفحه از کتاب خمینی و دیگران رو نشون بدی بگی این اینجوری گفته، و الا تو انگلستان حالا دیگه برای این اون تعریف میکنی که عمت از بالای پله افتاد، بالکن افتاد، نمیدونم به اون حلاله یا حرامه، چه دردی رو از منو تو دوا میکنه. و به اینجا رسیدیم، به اینجا رسیدیم که یه نادانی دیشب زنگ میزنه، این خانم زندوسی بنده خدا فکر میکنی فقط به این زنگ میزنه، گفتم نه، اتفاقا نادانه زودتر زنگ میزنه، احمقه دشمنه زودتر زنگ میزنه، اونی که خب شما یه چیزی گفتی منم یه چیزی گفتم، فکر میکنه منتظر حقوقش بیاد، منتظر یه خونه ای رو بفروشه، یه پولی گیرش بیاد، کمک کن. ولی اون احمقه که منتظر کس چیزی نیست، که منتظر بوده یه نفر برخلاف عقیدش حرف بزنه، تلفن رو برداره، همشون هم بزدل ترسو، نه اسم میگن نه شماره دارن، فوش میدن. تا اولین کلمه فوش رو دادن شما قطع کن و بهشون هم زنگ نزن، چون اینا یه مشاتم تنها، نه خانواده دارن، خانوادهشون هم نتونسته تحملش کنه، هیچکی نمیتونه تحملش کنه. و ببین چقدر بدبخته که منو که دوست نداره متنفره، میشینه منو نگاه میکنه. شما برو ببین اصلا یکی رو که میخوان تنبیه کنن چیکار میکنن، میشوننش یه جایی، میگن مثلا یه برنامه ای رو نگاه کن که دوست نداره، این احمق خودش رو تنبیه میکنه، میاد میشینه برنامه من رو نگاه میکنه. ولی اگه نظرت مخالفه، خب بیا حرفتو بزن. ما که همیشه گفتیم ما اتفاقا اونایی رو که با ما مخالفن دوست داریم بیان حرف بزنن تا من یاد بگیرم تحمل، تأمل و تفکرم پشتش دیگه. بله اینم از این. خب ببینیم که دوستان این برنامه ما رو با دیگران شیر کنید، شیر کردن یعنی در سهیم بشین با اونها،
همتون بهتر از من انگلیسی بلدید. یک خبری دو سه روز پیش بود که یک قایق ماهیگیری از فرانسه، ایرانیان غیور پناهنده بلند شدن، ریسک کردن، رفتن با این انگلستان. ما ایرانی های منتظرم که به به درود ورود، هزاران درود بر مادرت که شیر خشک به تو داد. من یکم نگاه کردم گفتم وایده ببینید، من دو سال پیش رفتم لندن، لندن که یه جزیره ای است و این ورش انگلستانه، اون ورش اونه، اون ببخشید این ورش انگلستان، این ورش پاریس، فرانسه، این ورش، بذار اون نقشه نگاه کنم ببینم چه خبره. رفتم رو نقشه نگاه کردم، الانم به شما نشون میدم. اصلا قایق یا این فری، میدونید فری چیه؟ فری شما این بالای مریلند و اینها از این ور آب که میخوای بری اون ور آب، بعضی جاها پل نساختن، یه قایقی وایساده، یک کشتی تقریبا وایساده، ماشین شما میری روش سوارت میکنه میبره اون ور، $10 $15 میگیره، همینجوری با کیبل میره، بعض وقتا انقدر عمقش کمه. خلاصه مردم مثل نیویورک که با این کشتی ها میری اون مجسمه آزادی رو میبینی، مثل ایران که از بندر عباس سوار میشی با لنج میری قش، مردم به عنوان تفریح از فرانسه سوار میشن میرن انگلستان. نه یک جا، 10 تا 15 جا این سرویس های مختلف هست برای که هی زرت و زرت پل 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 نزنن، کشتی میره و میاد. خب حالا لابد یه ایرانی آمده 200 تا ایرانی 50 تا ایرانی رو پیدا کرده، 40 یورو هم مسک میگیرن، یا 40 یورو یا 40 پوند که چیزی نمیشه. اگه تازه 40 پوند باشه میشه $100. $100 شما از اینجا بخوای سوارشی بری فرودگاه نشنال $100 باید بدی. یه کشتی ماهیگیری رو گرفتن سوار شدن اومدن. آقا توی این سایت های خبری نمیدونی، دوستمون سعید حرف خوبی زد و آقا پناهنده وقتی رسیده به یه کشوری مثل فرانسه، حالا دیگه چرا باید به قول خودش ریسک کرده باشه؟ البته من ریسکش هم نمیدونم، شما سوار کشتی ماهیگیری که میشی، ما لنج سوار شدیم از قشم، برو بندر عباس بیا، اصلا 100 بار دعا کردیم که جونمون از بین نره، نمیدونم چه ریسکی داره بلند شده. منم به شوخی براش نوشتم فکر کنم اینا دیگه گفتن بابا برای ما سخت فرانسوی یاد بگیریم، میریم لندن اقلا اونجا انگلیسی بلدیم. حالا من این عکس رو بهتون نشون میدم، بذارید گذاشتمش رو این صفحه عکس ها. یک لحظه، Pictures for November 16. بله فرانسه، بیا ببینم کجایی. اینها، شما این عکس رو نگاه کن و ببین این نشریات و این خبرهایی که اینور و اونور میخونی چجوری یه دفعه از یه چیز بی اهمیت یه چیز بزرگی درست میکنن، بعدم شما نمیدونی خب حالا اومدید که چی حالا که چطور بشه به قولم then what، بعدن چی. نگاه کنید دوستان، این بالا میبینید نوشته لندن، این پایین نوشته پاریس، یعنی اینجا فرانسه است، اینجا انگلستان. و ببینید از این نمیدونم برست میره اونجا، از اینجا میره اینجا، از اینجا میره اونجا، از اصلا مثل متروه. این یکی هم که دیگه کوتاه‌ترینش. و الان که هنوز ماجرای برگزیت عملی نشده، احتمالاً اینا هم نه پاسپورتی نه چیزی میخوان، چون شما وقتی تو اروپا هستی، تو فرانسه هستی، فعلا میتونی آزاد بری اینجا تا بعدن. که الان اون خانم ترسا می هم تو دردسر بزرگی افتاده و حتی به اصطلاح کابینه خودش 5 تا یا 6 تاشون استعفا دادن و رفتن، و این برگزیت هم یه دیوانه هست، قیافش هم مثل ترامپه. اون اینو راه انداخت، حالا خودش کشید کنار، وزیر امور خارجه شده بود و این ترسا چیه، ترسا می رو انداخت تو دردسر و رفته. حالا چه شود نمیدونم، ولی شما به من بگید شما چه چیزی میبینید از این ماجرای، والا چه بگم، بزرگ، انقلاب بزرگ. چند تا ایرانی با زن و بچهشون سوار کشتی ماهیگیری شدن رفتن اون ور آب. خدایا ملت عجیبی هستیم، واقعا ملت عجیبی هستیم. و اما
من وقتی که اون ویدیوی پدر مادر رومیسا، یا من گفتم رامیسا، هر چی که اسمشه، چیز فرخ نوشت که اسم دخترش این هست، حالا یادم نیست گفت رامیسا یا رامیسا، این ویدیو رو دیدیم که گفته بودن اینقدر پول لازم دارن و نشون دادیم و دوستانی هم کمک کردن، ازشون ممنون و متشکرم. بعد با یه دوستی تو شیراز تماس گرفتم، گفتم که دیدید دیگه اون آقای خلوتی، گفتیم که آقای خلوتی شما این آقای دکتر فروردین میشناسی و اینها، اینو تحقیق کن ببین چجوریه. ایشون هم تحقیق کرد و پیامای خودش و پیام اون دکتر فروردین و اینها را به دست ما رسید و پخش کردیم و گفتن احتیاج به پول الان نیست، دیگه خیالتون راحت باشه. و این دختر بچه فعلا زیر نظر همین دکتر فروردین و اون بیمارستان شیراز و اینجا هر جا هستن هست تا اینکه بزرگتر بشه و اون جراحی اصلی که گویا الکترونیکیش شبکه یا قرنیه یا هر چیزی، ولی فعلا این کار انجام میده. حالا در این رابطه مادر این دختر یه صحبتی کرده و ببینم میتونم پخشش کنم براتون. یک کم اجازه بدین. پلی اوپن. نه اینجا نشون نمیده، بذارید برگردم اینجا، ببخشید. اوکی. اینجوری نشون میده. بله. سلام خدمت. حالا چرا اینو من باز نشون میدم؟ آهان، وقتی که من گفتم دیگه این کارا رو نمی کنم و اینها، دوستمون پتی گفت نه آقا شما کار خیر رو هر جا بود انجام بده، کاری به این هایی که دست انداز درست میکنن یا این مشکلاتو نداشته باش، شما کار خودتو انجام بده. گفتم والا من یه دوست خیلی خوبی دارم، به من میگه سوربی تو هر چی هم گولت میزنن، هر چی هم سرت به سنگ میخوره آدم بشو نیستی. منم یاد گرفتم ازش سوال میکنم شما مگه از آدم ها خیری دیدی که اصرار داری منم آدم بشم؟ بله. گفت از دین و دید و دد، از دیو و دد خمودم و ملولم، ببخشید، از دیو و دد ملولم و انسانم آرزوست. حالا ما عوضش کردیم، گفتیم بابا از این آدم ها و انسان ها ملولیم و حیوانم آرزوست. بهتون نشون میدم که این حیوان ها چه به هم محبت دارن و ما انسان ها وسط خیابون چاقو میکشیم به هم میزنیم، طرف میزنه با ماشین به یه کسی، وای نمیسه، اگه وایسه طرف زنده میمونه، میره فردا میرن میگیرنش، همسایه ها گزارش میدن آقا این گلگیرش کج شده، شیشه جلوش شکسته، میگیرنش، میگن چرا وای نسادی، میگه مست بوده زده اونم کشته. حالا بمونه بشنویم صدای این مادر رو و برای این خانواده من آرزو میکنم که این جراحی هایی که انجام میدن دیده این دختر کوچولوی ناز رو، رومیسا یا رامیسا رو، به اصطلاح فعلا تا اون حدی که امکان داره برگردونه تا بعدم با موفقیت اون جراحی اصلی انجام بشه. یادمه اصلا آشنایی من با خانم دکتر زونوسی از یه جایی شروع شد که بچه ها رو اینا از ایران می آوردن، جراحی هایی که اون موقع نمیتونستن تو ایران انجام بدن الان خیلی از این جراحی ها تو ایران انجام میشه و من به نوبه خودم از این دوستان همون موقع تشکر کردم هم حالا. بشنویم و ببینیم. سلام خدمت مردم شریف ایران، مادر رومیسا هستم. میخواستم تشکر کنم اول از مردم که لطفشون شامل حال دخترم کردن و از دخترم حمایت کردن و بعد از صدا سیما که مشکل دخترم رو رسانه‌ای کردن و دستخوش تکته که کسانی هستن که یک لحظه دخترم رو فراموش نکردن و لطف و مهربانیشون رو از دخترم دریغ نکردن. میخواستم بگم که دیگه به حساب رومیسا پولی به واریز نشه چون مبلغ به حد نصاب خودش رسیده و انشاءالله در روز شنبه در مطب دکتر فروردین رومیسا اونجا معاینه میشه و با اکیپ خبرنگار هماهنگ کردم که اونجا تشریف بیارن و گزارش رو تهیه بکنن. در روز شنبه انشاءالله جوابگوی تک تک سوالات شما هستم. ممنون از همگی. خیلی ممنون. اولا این خانم چقدر قشنگ و راحت صحبت میکنه.
میدونم اون صدای موزیک برای این چیزی بود که برای بچهشون روشن بود که احیانا مشغول باشه، ولی دوستان تو رو به جدتون روی ویدیو موزیک نگذارید. مخصوصا ویدیویی که به صورت خبر هست، ویدیویی که برای آموزش هست. بله یه جای فضایی رو میخوان نشون بدن، امبیانس اونجا و یه موزیک ملایمی میذارن که شما به خواب بری یا ریلکس بشی، اون فرق میکنه. من روی یوتیوب میرم یه چیزی رو یاد بگیرم، میبینم یه سری ویدیو افکت میذاره، آتیش میگیره، میاد فلان اینا، بعد از اول هم صدای موزیک. حالا بعضی از این دوستان مال هندوستان و اینا هستن، مثل من نمیخوان انگلیسی حرف بزنن، صدای موزیک میذارن که اونم اشتباهه. آقا اصلا موزیک نذار. بعد براشون مینویسن. خب حالا اون یه حسنی داره، شما میتونی خفش کنی راحت، صدا رو ببندی، میوت کنی. ولی اینی که داره حرف میزنه پشت سرش موزیکه، شما میخوای چیکار کنی؟ صدا رو کم میکنی، اونو نمیفهمی. صدا رو زیاد میکنی، موزیکه اعصابت خراب میکنه. برای یکی از اینا همین امروز نوشتم آخه احمق، اگر موزیک و ویدیو افکت خوب بود، سر همه کلاسا از کلاس اول موزیک و ویدیو میذاشتن. بعد نوشتم حالا فهمیدم برای کلاس شما اینو گذاشتن که یه احمقی مثل تو بالا اومده. و الا بله، کلاس موزیک باشه، موسیقی میذارن، موزیک میذارن، اونم که شما یاد بگیری این نوت، این یه چهارم، اون نمیدونم فلانه، بعد حرف میزنه، معلم اومده وایسته اونجا موزیک میزنه. برای بمانه راجع به یوتیوب بگم، من روزا بعض وقتا 4-5 ساعت میرم برای این دوستان آمریکایی یا افغانی کار میکنم تو استودیو، بعد لازم میشه بعض وقتا یه کارهای وصل پینه انجام بده. این سیمو میبینید، فکر کنم بهش RCA میگن، حالا اسم اصلیش دیگه یادم رفته. اینجا خیلی چیزها رو شما وقتی یاد میگیری، این همون هم هست که یه زردم داره به تلویزیون ها و ویدیو و اینها میزدی. ما امروز میخواستیم یه سپیکر یا یه بلنگو وصل کنیم به یه صفحه تلویزیونی که وقتی اون خواننده میخوان فیلم برداری کنن صدای خودشو به اصطلاح بگیره. اینم چند ساله که این کار انجام میدن، یه بلنگو میذارن برمیگرده و اینها. و وقتی قرار بود ما دو تا سیم رو به هم وصل کنیم که این ور این بود، اون ور مثلا 3.5 میلیمتر بود، ما نداشتیم، من اینو کات کردم. نمیدونم حالا شما این کات رو میبینید که یکیش، میبینید یکیش بلندتره یکیش کوتاه‌تره. وقتی من اینو کات کردم دیدم این آمریکاییه که اونجا هندیمنه، اصلا تکنیشنه، وایساده نگاهی من میکنه. بعد من اینو که وصل کردم با اون یکی، اینو پیچیدم، اینم پیچیدم، اینو از این ور زدم، اینو از این ور زدم، به من هم اونجا میگن سوربی. گو هی سوربی، لیت می سی. اینو گرفت، گفت تو اولی که اینو نامساوی کات کردی من میخواستم بخندم، بعد حالا میبینم تو اینو اینجوری کات کردی، اون یکی سیم دیگرم برعکس بلند و کوتاه، اون بلند رو به این کوتاه، این بلند رو به اون کوتاه زدی و اینو چرخوندی، اصلا بدونی که چسب لازم داشته باشی این سیما دیگه به هم نمیخوره. نکته دومش، وقتی شما اینا رو در دو نقطه 2 اینچ 5 سانت فاصله داشته باشه اینا رو کات میکنید میبندید، اگه چسبم بزنید اونجا یه تیکه کلوف نمیشه، میاد اینجا یه اتصالش اینجاست، میاد بالاتر یه اتصالش اینجاست. خیلی راحت. دوستان چیزایی رو که یاد میگیرید به دیگران یاد بدید، ازتون کم نمیشه، اون وقت اون لذت یاد دادن رو احساس میکنید. البته بعض وقتا هم بده میشه، مثلا طرف میاد یه چی بخواد بهش یاد میدم، بعد خودش میره، درآمد خودمون قطع میشه. چند روز پیش یه جایی بودم با این دوربین عکاسی میخواستم فیلم برداری کنم. بعضی از اینا میذارن که شما وقتی داری ویدیو میگیری چراغت روشن باشه به عنوان نور، بعضی هاشون نمیذارن، بستگی به مدل تلفنت داره. من توی چیزایی که داشتم این چراغ قوه است، این چراغ قوه کترپیلاره، میدونی نوشته کترپیلار، یادتونه ماشین های کترپیلار میگفتیم تو ایران، و من الان اینجا روشنش میکنم شما ببینید. ببینید این یکی اینجوریه، دو حالت داره، یه بار اینجا روشن میشه، یه بار اینجا روشن، سه حالت داره، یه بار خاموش، این خاموشش، این حالا اینجا روشن میشه، بار دوم که میزنم اینجا روشن میشه، بار سوم خاموش. من اینو برداشتم روشن کردم،
گرفتم اینجوری فیلم برداری کردم. ببینید با دو دست اینجوری گرفتم بغل این فیلم برداری کردم. نور LED خوب، حالا اینا که تو خونه هستن میگن آقا کور شدیم، چرا انقدر نور میندازی تو چشم؟ باز اونجا یه دوستی داریم آمریکایی، کارهای ویدیویی میکنه. اومد گفت که این ویدیو لایت به این کوچکی رو از کجا گیر آوردی؟ گفتم این ویدیو لایت نیست، این فلش لایته. بعد گفت من دارم از اینا، مال اداره بیمه و اینا به مجانی دادم، ولی هیچ وقت به فکرم نیفتاده که. گفتم ما بدبخت ایرانی ها از بس همیشه احتیاج داشتیم، احتیاج هم که مادر اختراع و سازندگیه. بله، آقای اکبری که همشهری منه میگه جالب بود که این خانم نشان داد که انسان قابل اعتمادی است، جایی که میگه دیگه پول نفرسید. بله، البته داستانهای دیگه گفتن، گفتن افراد دیگه رفتن به اسم اینها حساب باز کردن، سوء استفاده کردن اینها. و برمیگردیم به حرف پتیک مهدسیان از کالیفرنیا، میگه سوربی تو کار خودتو انجام بده. وقتی یکی میاد یه مشکلی پیش میاد، نمیدونم یه گزارش تلویزیونی میبینی سه تا شالاتان اومدن پول مردم میگرفتن، اجازه نده اون شالاتانه نیت خیر تو رو، اون کار خوبی که انجام میدی تحت تاثیر قرار بدن. شما کار خودت انجام بده. در صورت نمیدونم، من میگم گاهی وقتی واقعا آدم میمونه که چه کار کنه. خب این از این. این دوستمون آقای بردیا جعفری به غیر از این که اون جوکی رو فرستاد، جوک نه، نوشته حقیقی که اگر یه جوکی برای شما سه بار بگن دیگه نمیخندی، ولی این چیه که یه اشکالی که داری، یه ناراحتی داری، همین باید به مسلمان ها بگیم این چیه هر سال میزنید تو سرتون؟ خب آقا مرد، شما هم که میگید شهید شد رفته بهش، get over it، فراموش هم نکن دیگه، تموم شد رفت، بابات که مرده دیگه سر خاکش نمیری، ولی برای گل مالیدن رو نمیدونم این آشغال بازی ها. نه حسول آقای بردیا جعفری نوشته بود که از همین چیزایی که نمیدونم یا فال گرفته یا یکی براش نوشته سال 2019 چنین و چنان. خب ما ایرانی ها از حال دیگه داریم میریم به پیشباز سال 2019. دیدید از ماه بهمن میریم به پیشباز چیز، حالا برج 11 داریم میریم به پیشباز سال نو آمریکایی ها 2019. نوشته و در سال 2019 شما ریش بوزیتو نزن، اینجوریه و اونجوریه اینا. گفتم آقا گوش نکن، میدونی چرا بهت میگن ریش بزی بذار؟ این بز بیچاره رو نگاه کن، نمیدونم میبینید از اون پشت یه نفر احتمالا مادر این دختره ریش بز رو چسبیده. شنیدید میگن ریشش رو به چسب ولش نکن؟ این دختره داره شیرش رو میدوشه. گفتم بردیا جان، دوستانی که بهت میگن ریشتو نزن، حالا ممکنه من از این که خوشتیب تر شدی، ولی شاید میخوان میگن میلکت، میلکت یعنی همون بدوشنه. اینم از این ماجرا. خب دوستان عزیز، باز هم مثل همیشه میگم در تلویزیون مردم همه کس با همه افکاری میتونن برنامه داشته باشن. شما میتونی بیای اینجا گوشت قرمز بفروشی که مردم کلسترولشون بره بالا، میتونی بیای تبلیغ مطب دکتری بکنی که نمیدونم کلسترول مردم میاره پایین. اجازه بدین مردم تصمیم بگیرن. این از این. و میتونید برنامه های دیروز یه دوستی به من زنگ زد، آقا ما میخواییم یه چیزایی رو بفروشیم، چی پیشنهاد میکنی؟ گفتم ببین من تو کار فروشندگی خیلی بدم، این چیزی هم که شما میگی بذارید یه کم تحقیق کنم. دوستان شما، کسی داخل شماها کار کرده با پادکست چی بفروشه؟ بعد به این دوستان میگم خب خیلی ساده است، اگه پادکست شما میگی، میگی نه من نمیخوام بفروشیم، میخوایم ما حرفشو بزنیم، بعد دوستان به ما بگن که نظرشون درباره این چیه، ما نظرات اینا رو ببریم بدیم به اون شرکته، اون شرکته به ما پول بده. گفتم به نظر من درست نیست. بعد براش تعریف کردم که ما سالها پیش یادتونه اینجا ما اون 3 ساعتای شب که برنامه نداشتیم و اینها، آگهی چاقو بود، آگهی این چیز ماهیگیری چی بهش میگن، قلاب ماهیگیری بود، آگهی مثلا همین چراغ قوه‌ای که این کارو میکنه، نمیدونم این ظرفی که توش میوه میشورن اینجوری، اینها. ببینید اینا چه سیستم خوبی دارن. هر سی دی که برای من میومد
میدیدم وقتی من نشون میدم یه شماره 1-800 جدا نشون میده، یعنی نیومدن برای تلویزیون مردم یه 1-800 بزنن، به هر کسی که این کار انجام میداد یه شماره داده بودن. اون وقت اگه شما به این شماره زنگ میزدی، اون سیستم اونها میفهمید که شما از مردم تیوی دیدید، دیگه لازم نبود شما بگی از کجا دیده، یعنی اون بگی حالا من یادم نمیاد از رادیو بوده یا تیوی و اینا، قشنگ تا شماره 800. و آمریکایی‌ها چقدر کارشون درست بود، تا یکی میخرید اون کمیشن ما رو میفرستاد. و یادمه یه بار یعنی دو سه بار این خانم لیلا انصاری این کار زشت رو انجام داد، هی گفت که آی سولی من اینو خریدم، و من گفتم خب اگه شما خریدی به ما کمیسیون ندادن. و بعد که به اون خانمی که مسئول این کار بود زنگ زدم، گفت بدبختا اینا هم نمیان بگن که نه نخریده گروه پدرش فلان اینها، میگه خب شاید ما اشتباه کردیم، به ما نشون بدین ما سیستممون رو درست کنیم. بعد هر بار ما به خانم لیلا انصاری میگفتیم، میگه نه هنوز نخریدم میخوام بخرم. گفتم خانم اصلا نه احتیاجی هست به من بگی میخوای بخری، نه احتیاجی هست به من بگی بخری، ما یه آگهی رو نشون میدیم، شما اگه خواستی بخری میخری، این آمریکایی‌های کافر که من با اینا میخوام برم توی جهنم ولی با هیچ کدوم از شما نمیخوام بیام تو بهشت، کمیسیون ما رو سر وقت میده. که لابد اونم از بس دور ایرانی ها اذیتمون کردن یا اذیتشون کردم، ما دیگه از خیرش گذشتیم، الان سی دی هاش هم هست ولی دیگه اصلا نشون نمیدم و نمیدونم اصلا اگه نشون بدیم الان. یادتونه یه مردی من مثلا 30 چاقو مختلف می آورد، جوکم میگفت اگه مهمون اومده خونتون این نونا رو باریکتر ببرید، اینا رو گشنگی بدید زودتر بره. یا تبلیغات رو دیدید دیگه، وقتی مثلا میخواد تبلیغ یه چاقو کنه که خوبه، اینجوری دستش رو میگیره و یواش یواش میارهش پایین و همون چاقو رو اگه بخواد بگه بده فشار میده رو نونه، میگه نگاه کن نمیبره و فلان اینا. بمانه در تلویزیون مردم شما میتونید چی بفروشید چی بخرید، ولی به من نگید بیا حالا شریک باشو، به من نگید بیا کمیشن بگی. من به شما میگم که این نرخ ما هست، ما این چارت مواد رو داریم. و اینجا مثل پارک، شما یه پارک اجاره میکنی میری $1000 میدی برای یه شلتر، اگه اون روز بارون اومد مهمونات کم اومدن میری به پارک میگی پولت پس بدن. والا ما ایرانی ها به اینا هم این کارا رو کردیم، میگیم پولا رو پس بده، اون بدبخت هم میگه بابا من که نمیتونم پول پس بدم، دفعه دیگه بهت یه تخفیف فوق‌العاده میدم. یادم ها ایرانی سیزه بده مثلا این چیزو میگرفت، بهش میگن مال، مال نیست اسمش ماله، میگرفت توی واشنگتن، بعد اگه بارون میمد برف میمد یه طوری میشد میرفتن گریه و زاری که آقا ما میخواستیم 12,000 نفر بیاریم اونجا. اون بیچاره آمریکایی نمیگه خب اگه 12,000 نفر میمدن مگه تو به من پول بیشتری میدادی، میگه اوکی حالا دفعه دیگه به تخفیف میدم. کارمون خیلی خراب. خب ساعت 2:59 است، بذارید من یه زنگی به آقای ایران بومی بزنم ببینم بالاخره قرار ما با هم صحبت کنیم یا نه، چون ایشون هی برای من نوشت اوکی، من نفهمیدم در رابطه با اون نوشته هاشون اوکی دادن یا در رابطه با ساعت 3 و صحبت کردنمون اوکی گفتن. بذارید من اینو صدا رو کم کنم، تصویر خودم رو هم ببندم. آقای ایران بومی سلام، سوربی هستم، اگه تو قطاری چیزی هستی قطع کنم بعدن زنگ بزنم. الان ساعت چند وقت آمریکا؟ الان 3 بعد از ظهر میشه، 9 شب شما. پس قرار ما همین الان بودید که من در هر جایی باشم حرکت نکنم. بله بله. من در خدمت شما هستم، امیدوارم بیاین. خب. آقای ایران بومی شما با اون برنامه‌ای که ساختی و خواستی کمک کنی به مردا، برای خود دشمنا رو زیاد کردی، مخصوصا خانم ها. هی زنگ زدن اینجا که آقا ما فکر میکردیم آقای ایران بومی تو تیم ما هست، حامی ما هست، ما زنها همیشه از پدر گرفته، از برادر گرفته، از شوهر گرفته زور شنیدیم، حالا خوشحال بودیم. و چرا آقای ایران بومی یه همچین برنامه اجرا کرد؟ بهشون گفتم اولا شما برید به دقت گوش کنید ببینید ایشون چند بار هی دوباره یعنی تذکر داد که من از همه دفاع میکنم، ولی امروز که قرار هفته یا روز
جهانی مردها باشه، میخوایم چند نکته رو بگیم و شما گفتی. امروز برخورد کردیم با این 16 نوامبر روز جهانی تحمل و مدارا، ضمن این که 19 هم که دوشنبه است روز جهانی مرده. من از شما خواهش میکنم امروز چند دقیقه یه توضیحی درباره این دو موضوع بدید تا دوستانی که تماس گرفتن گله کردن به اصطلاح براشون کاملا روشن بشه که شما خدای نکرده ضدیتی با خانم ها ندارید. راستی ما به اینایی که طرفدار خانم ها هستن میگیم فمینیست، طرفدار آقایون چی میگیم؟ باید اول به خنده شروع کنم. بفرمایید. وقتی که ما تو دادگاه میریم مثلا یک آقا میاد ما میوکیلش میشیم، خانمه با ما دشمن میشه. وقتی تو دادگاه میریم وکیل خانمه این، آقای با ما دشمن میشه. وقتی میریم تو دادگاه وکیل بچه این که از پدر مادرش دفاع کرده، مادر پدر از ما دشمن میگن. وقتی میریم دادگاه وکیل پدر مادره این که بچه دروغ گفته میخواد اینا رو خونه از زیر پاشون در بره، بچه مخالف ما میشه. یاد یک جمله معروفی افتادم، میگن یه قاضیه یکی رفت پیشش و گفتش که بله منو کتک زدن و پولم رو دزدیدن و اسمشم اینه، حکم صادر کنیم. همون موقع داشتش قاضی حکم صادر میکنم، گفت حق داریم. همون موقع یارو وارد اتاق میشه اون کسی که میگفتم و میگه که نه آقای قاضی اینجوری نیست، این اینجوری بود، اینجوری اینجوری بود، این پول خود من بوده، شده من نزده بودم، اینا من نزده بودم. قاضی هم به این میگه تو حق داری. بعد همونجا سکرتر قاضی نشسته بود، میگه آقای قاضی تو الان به اون کی گفتی تو حق داری، به اینم گفتی تو حق داری، این که نمیشه. قاضی نگاه به این میکنه میگه نه اصلا تو هم حق داری. شما هر متنی، هر جمله‌ایو انسان نسبت به تواناییش، داناییش، نیازش و حالت فیزیکیش میتونه متفاوت برداشت کنه. ممکنه که من بگم مثلا آقا خانم نباید در دادگاه داد زد. خب به طور خیلی ساده فردا به من یکی میگه آقای ایران بومی دادگاه جای دادخواهیه، داد یعنی باید تو دادگاه دادخواهی کرد. شما به ما میگی داد نزن، من اتفاق برام افتاده ها، عزیز من این دادی که من میگم با اون دادی که شما میگی فرق داره. دادخواهی با داد زدن نمیشه. الان این ماجرم که حالا دوستان شما به هر نحوی انداز زمانی یا زبانی یا رفتاری اختلاف پیدا کردن با جملات، برخورد افکار خودشون هست. شما توجه داشته باشین امروز یک روز بسیار مخصوصی هست دنیا. اگه اجازه بدید من کوتاه امروز رو توضیح بدم که اصلا چی هستش امروز. بفرمایید. امروز که روز جهانی تحمل و مدارا هستش، یعنی 16 نوامبر، یونسکو تصمیم گرفته بود سال 1995 که سطح آگاهی عمومی باید نسبت به خطرات عدم تحمل همدیگر رو در جامعه بالا برد. تکرار میکنم، سطح آگاهی عمومی رو نسبت به خطرات عدم تحمل همدیگر رو باید بالا برد که ما بفهمیم که این که من نمیتونم تو رو تحمل کنم و یا تو نمیتونی من رو تحمل کنی، این برای زندگی در یک جامعه با توجه به افکار، ادیان، اشکال، جنسیت و و و خطرناکه. حالا ما میگیم که مدارا کردن خوبه. سازمان ملل اومد و تعیین کرد و گفت اصلا مدارا کردن یعنی چی؟ آیا مدارا کردن یعنی که اصلا ما ول کنیم و اصلا کاری به کار دیگری نداشته باشیم؟ که بعد متوجه شدن که نه، منظور ما این نیستش. مدارا کردن یعنی پذیرش این که هر شخصی میتونه عقیده خودش رو داشته باشه، ولی من نباید حتما قبول کنم عقیدش درسته، ولی این که اون میتونه عقیده داشته باشه و عقیدش با من متفاوته، اینو ما باید قبول کنیم و بهش میگیم که مدارا کردن. سومین علتی که روز جهانی تحمل و مدارا براش مهمه که بررسی بشه در چین روزی، تحمل دیدگاه‌های شخصی باید به مرزی باشه که به عموم صدمه وارد نشه. یعنی چی؟ یعنی اگه یک نفر برفرض میگه من میخوام هر کی سفید پوسته، هر کی چه میدونم یا سیاه پوسته یا زرد پوسته بکشم، ما نمیتونیم در اینجا بگیم مدارا میکنیم چون دید شخصیشه.
مجاز نیستش در اینجا جامعه دید شخصی اگه قرار باشه ضرر به امنیت و آرامش عمومی بزنه رو بهش اجازه بگیم. پس یعنی این روز در واقع ما باید نسبت به موقعیت جهانی و ملی و محلی و قبیله‌ای خودمون روش فکر بکنیم. پذیرش افکار دیگران تا چه حد باید انجام داده بشه؟ اختلافات اگه نباشه و همه مثل من فکر کنن، مثلا این چه موقعی میشه؟ این چه فرق داره با سیستم دیکتاتوری؟ اگه همه ما به یه زبان بخوایم حرف بزنیم، خود همون شخصی که اومده و به شما میگه که چرا دفاع از این و یا از آن میکنه، خود این شخص با اون زبانی که به کار برده در 20 سال پیش مطمئنا این زبان رو نداشتش و امروز که این حرفو داره میزنه با 20 سال دیگه‌ش هم فرق داره. پس خودش میتونه با خودش تضاد داشته باشه. در صلح زندگی کردن این نیستش که امروز حتما من هر چی فکر میکنم دیگران هم فکر میکنن. بفهم. ممنونم از شما. اون توضیحی که دادید جالبه. مولانا مولوی سالها پیش گفته هر کسی از زن خود شد یار من. برداشت ماها از به اصطلاح یه چیز که انواع مختلف داره در رابطه با فمینیسم، ماسکولیسم میشه به اصطلاح مترادفش، و درباره این که داد و دادگاه، همین دیروز توی آمریکا یه نفر یا تو سالن سینما یا تو سالن نمایش تئاتر بین دوتا به اصطلاح برهی که بینش بوده اینها میگه هایل هیتلر. بعد خیلی ها فرار میکنن چون اینجا این سفید پوستای چیز را افتاده و رفته. و من یادمه وقتی ما این کلاسای به اصطلاح تهیه کنندگی و اینها رو سال 1998 تو همین فیرفکس، شما میشناسی فیرفکس و اینها رو اینجا میرفتیم میدیدیم، اون آقای وکیل آمریکایی و اون پلیس آمریکایی که میمد توضیح میداد میگفت که شما این کلمه آزادی رو اشتباهی نگیرید، آزادی شما تا جاییه که مرز آزادی اون یکی شروع میشه، آزادی شما اونجا باید وایسه. و یعنی من نمیتونم یه بلیت بخرم برم سینما اونجا بلند شم بگم آتش آتش، هر کی هم گفت بگم آقا آزادی بیانه، این آزادی بیان نیست، این دارم به حریم و حرمت اونها چیز میکنم. ممنونم از این توضیحی که دادی تو درباره به اصطلاح مدارا و تحمل اینها. باز برمیگردیم به این که لزوماً همه عقاید ضمن این که میگیم بهش احترام میذاریم، ولی قرار نیست ما مثلا به عقاید آیسیس احترام بذاریم. اونجا چی میگن تو آلمان؟ آیسیس میگن، آیسیس میگن، چی میگن؟ چون اگه بخوام بذاریم بعد میخوان لابد برگردن سر خودمونم ببرن یا تو خیابون به اصطلاح شلاق بزنن یا برده فروشی را بندازن. این رو هم خوب شما توضیح دادید که قرار نیست ما اگر به اونا احترام میذاریم ما هم مجبور بشیم اون کار رو انجام بدیم. ولی دوست دارم شما یه مقداری به ما بیشتر بگی چجوری تمرین کنیم اینو. ببینید مدارا و تعامل در روابط اجتماعی باید تو وجود ما انسان ها خوشبختانه هورمونایی هستش که این هورمونا به ما کمک میکنن که ما خوشحال باشیم، به ما کمک میکنن که ما اخلاقمون خوب باشه. شما دیدین وقتی خوب خوابیدین بلند میشین، یک خنده رو ترین، وقتی که یک مقداری انرژی دارین خیلی خوش رو ترین، برعکس موقعی که گشنه باشین قند خونتون پایین اومده باشه یا سردتون باشه یه مقدار رفتارتون اختلافاتی پیدا میکنه. ما انسان ها یک محققی میگفتش که نسبت به بقیه حیوان ها یه برتری هایی داریم، ولی شاید 90% رفتار ما نسبت به محیطمون و نسبت به این داخل بدنمون هورمونامون تقریبا برنامه ریزی شده است و قسمت کمی از عملیات و تصمیم های ما هستش که آزادانه است. و اگه اون یک مقدار کم هم بتونیم ما روش کار بکنیم و بتونیم در روابط اجتماعی این ماجرا رو با هم دیگه بفهمونیم که من به عنوان یک انسان در جامعه حق ندارم که دیگرانو مجبور کنم اون جوری که من میخوام اونها هم زندگی کنن. نمونای تبعیض
از اونجا شروع میشه که من میگم اگه شما از زن رو دفاع میکنین پس ضد منی. یکی دیگه میگه که اگه شما از مردها دفاع میکنین ضد منی. اگه اجازه بدین من میخوام اینو ربط بدم به سوال اول شما که اصلا این بحثی که چرا جنبش مردان به وجود اومد ضد زن نیست و این که آدم دفاع از حق میکنه، این که دفاع میکنه که انسانها مجازات بی خودی نشن، این که انسان دفاع میکنه که یک شخصی ناعدالانه فقط برای اینکه یک جنسیتی داره مورد تبعیض قرار نگیره، این نباید علت باشه که دیگران دشمنش بشن. این نوع فکر که آدم میخواد با بی‌عدالتی بجنگه علت نمیشه که طرف دیگر آدم که مثلا در یه جای دیگه طبق قوانین دیگه در اونجا به یک جنس دیگه بی‌عدالتی میشه رو ما اونو قبول بکنیم. اینو قبول داری شما؟ بله متوجه شدم چی میگی. من فکر کنم آخرش به این نتیجه میرسیم که اونایی که میخوان درباره روز زن صحبت کنن زنها میشن، اونایی که میخوان درباره روز مرد صحبت کنن باید مردها بشن که اون سوء تفاهمات بعدی پیش نیاد. در صورت که من باور دارم اگه برعکس باشه بهتر و درستتر کار میکنه. حین صحبتهای شما رو صفحه فیسبوکتون همین الان دارم به دوستان نشون میدم که شما از حالا برای 25 نوامبر هم نوشتید که روز جهانی رفع خشونت علیه زنان. اینم برای خانوما، بله اینم برای خانومایی که تماس گرفتن و فکر کردن که همین امسال من 4 تا کنفرانس و سمینار داشتم در رابطه با زنان و مشکلات زنان که چجوری در کشورهایی که اینها مهاجرت میکنن باید دولت بیشتر به زنهای مهاجر، مثلا من در اون قسمت تحقیقاتم کردم، بیشتر باید در رابطه با مسائل دادگاهی و مسائل اینکه اینها پروتکشن داشته باشن ازشون دفاع بشه، چجوری برایشون کلاسای زبان بذاریم، چجوری برایشون کلاس استخ بذاریم، چجوری برایشون باید مسافرت‌های تحقیقاتی بذاریم که خیلی ها در کشورشون به علت خانوادگی اجازه نداشتن برن مدرسه، و یا چجوری در محلی که هستن در یک انجمنای محلی اینها رو وارد کنیم. اینا تو فیسبوک من هست، یعنی من لازم نیست بخوام بگم که چقدر برای اینکه حق انسان‌ها پایمال نشه کار می‌کنم و برای من جنسیت مهم نیست، ولی خوشبختانه ما چون سازمان ملل روزهای معینی رو تعیین کرده و همونجوری که شما می‌دونید برای مثلا امروز یک روزی هست و برای حالا روز 19ام روز مردانه، سعی می‌کنیم ما آگاهی بدیم. بقیه من هنوز آگاهی دادن کمک می‌کنه که دشمنی کمتر بشه، تبعیض کمتر بشه. من نمی‌خوام به کسی درس زندگی بگم آقا می‌خوای دشمن هر کی باش، میخوای دشمن من باش، دشمن خودت هم باش، چون دشمن من باشی دشمن خودش هم هست. یه بهانه است، این یک بهانه، یه انسان یکی دیگر رو دشمن درست میکنه، ولی در واقع خودشی که نمیتونه با من صلح کنه، خودشی که با من مشکل داره. من که با اینا مشکل ندارم، شما که به انسان ها حق میدید به قول خودتون قرص ضد فشار خون میخواید بفروشید بیاید تو برنامه من، میخواید گوشت چرب من بدید بیاید اینجا تبلیغ اون بکنید، خب این شما دقیقاً میفهمید. این دیگه ما هستیم که باید بتونیم تحمل هم دیگر رو بکنیم. الان اگه اجازه بدین فقط من در مورد جنبش مردان یک کوتاه توضیح بدم که ضد زنان نیست. بفرم. جنبش مردان ضد زنان نیست. من سعی میکنم کوتاه چند علتش رو بگم. یک، جنبش مردان به دنبال برتری نیست. نمیگه مردها برترن. جنبش مردان میگه برابری جنسیتی. زن و مرد برابرن. جنبش مردان نمیگه که مردها باید پول زیادتر بگیرن برای کار مساوی که انجام داده میشه، بلکه میگه مردان و زنان که حقوق و وظایف یکسان دارن برابر باید دستمزد بگیرن. جنبش مردان نمیگه که زنان نباید در اجتماع فعال باشن، بلکه میگه زنها هم همانند مردها امکان فعالیت رو باید داشته باشن، ولی در جایی که به علت مرد بودن به شما یک موقعیت کاری رو نمیدن همونقدر بده که به علت زن بودن به شما این کار رو نمیدن. جنبش مردان میگه بهانه نباید کرد اگه مردی میخواد از بچهش سرپرستی بکنه و این بچه رو اجازه سرپرستیش رو دادگاه بهش نده،
این تبعیض برای اینکه این مرده و نباید در خیلی از دادگاه‌های خانواده به فقط در اروپا، نه در ایران، نه در کشور اسلامی، فقط یک طرفه قاضی در خیلی وقتا متاسفانه دیده میشه میرن جلو، این برابری نیستش. این به وجود آوردن دوباره یک نابرابریه. جنبش مردان میگه که دنیا رو از دید فمینیستی اگه نگاه بخوایم بکنیم، نصف دنیا یعنی دشمنتون. برعکس، اگه شما پدری دارین، اون پدر شما یا برادری دارین، آسیب اگه شما بخواید به اونها بزنین، به خودتون آسیب میزنین. نه خوب آدم به قول شما فمینیستی فمینیستی، نه ماسکولینین ماسکولینی باشه. بلکه جنبش مردان میگه خشونت بر علیه زنان همونقدر بده که خشونت بر علیه مردان بده. نابرابری وقتی که باشه، شما چه مرد باشین چه زن باشین، بده. و با یک مثال میخوام اینو براتون روشن کنم. خیلی از مردان نابرابر حقوق میگیرن، خیلی از مردان آسیب پذیرتر از زنها هستن، خیلی از مردا در حاشیه زندگی میکنن حتی در خانواده خودشون. وقتی که ما میگیم جنبش مردان، باید اول سوال کنیم اصلا مرد یعنی چی؟ تو فکر اون افرادی که ضد مردن، چی اونها در فکرشون از یک مرده؟ و شاید اگه ما بیایم تجزیه تحلیل کنیم، بشنویم صداشون رو، در فکرشون یک شخص قدرتمند، با اقتدار، پولدار، خشن، مدیر، دستور به بقیه میده و بقیه باش براش بدبختی و کارگری بکننه. ولی ما میدونیم مردان اینجوری نیستن. چقدر از مردان افکارو که اینها دارن در این حالتن. خود شما شاید بدونید چقدر مردهای کارمند و کارگر هستن، چقدر مردهای معلول هستن، چقدر مردهای مبتلا به بیماری‌های جنسی، به جسمی، جنسی، انواع پدران هستن که در محل خونه‌شون هستن و نمیتونن تکون بخورن. مردان بی‌سواد هستن که قربانی تبعیض شدن، چون در خانواده‌شون به وسیله دیگران اینا کتک خوردن و مریض شدن، چون که مرد بودن در خیابان چند برابر توی زد خورد بدون اینکه مقصر باشن آسیب دیدن. هیچکی در رابطه این مردا حرف نمیزنه. هیچکی نمیگه چقدر مردانی هستن که حقشون خورده شده و در حاشیه زندگی میکنن. هیچکی نمیاد بگه که اینا هم میتونن برابر باشن، اینا هم میتونن نیازمند باشن و همه اینا مستبد نیستن. بفهمید. بسیار ممنونم از شما. میدونم که با این توضیحاتی که شما دادید دیگه هیچ به اصطلاح سوء تفاهمی وجود نخواهد داشت. من صفحه فیسبوک شما رو هم نشون دادم. اتفاقا اون جلساتی که از مارچ گذشته و اینها بوده، برنامه‌ای که داشتید، خود شما در همین تلویزیون راجع به اون خانمی که به خاطر مذهب و لباس پوشیدنش مورد اجحاف قرار گرفته بود و شما از حمایت کردید. از این لحاظ ما حسابمون با شما پاک، مشکلی نداریم. فقط خیلی خوشحالم که امروز آمدید این توضیح رو بدید برای دوستانی که تماس گرفته بودن و براشون سوء تفاهم شده بود. از شما ممنونم. بازم اگه صحبتی دارید بفرمایید، اگه نه امیدوار باشم که در هفته های آینده با روزهای دیگه‌ای، مثل دیدم الان روز 25 نوامبر رو شما باز گفته بودید و اینها، با هم صحبت داشته باشیم. هر وقت ویدیوی چیزی هم درست کردید برای ما لینکشو بفرستید، روی بالاترین و فیسبوک و توییتر میذارم. ببینید، من در انتها میخوام فقط بگم آسیب‌هایی که مردها میبینن با ما آسیب‌هایی که شاید در بعضی وقتها ما از اون مرد قوی داریم شبیه هم نیست. افسردگی، افکار منفی، گوشه‌گیر شدن، مشکلات جسمی، مریضی به علت اینکه به حقشون خورده میشه و در اجتماع مثلا در مهاجرت دیگه اون موقعیت و کاری و مالی که ندارن و در جامعه‌ای که الان میان دیگه نمیتونن کمک بکنن به بچه‌شون چون زبان بلد نیستن. اینا مسائلی هستش که باید در این روز که روز 19 هست روش بحث بشه. چه آسیب‌هایی اینها می‌بینن و چه توصیه‌هایی هستش که بشه اینها رو کمک کرد. هدف ما در این روز اینه که زندگی رو شیرین‌ترش کنیم.
رفتارهای ما میتونه آگاهانه کمک بکنه به آینده زندگی خودمون و دیگری. هرچی کمتر انسان‌ها دور ما در جامعه ما مشکلاتشون باشه، مشکلات خود من هم کمتر میشه. پس چه قشنگی که بتونیم ما به همدیگه کمک بکنیم و یک مقدار هم بخششو در رفتارمون تمرین کنیم. آدم وقتی بخنه دیگری رو ببخشه، خودش هم راحت‌تر میشه و به جای اینکه حس انتقام‌جویی داشته باشه. برای شما و دوستان شما شب و روز خوبی آرزو دارم. بسیار ممنونم. به امید اینکه آخر هفته خوبی داشته باشید. مرسی. قربان شما. شب شما بخیر. مرسی. دوستان عزیز، با دکتر شهرام ایران بومی بودیم از فرانکفورت و وبسایت فیسبوک ایشون رو هم نشون دادم. وبسایتشون هم خیلی ساده است، همین فامیلشون iranbomi.com. این اگر دیدید تصویر من دارم میخندم، آقای غلام حسین مصبا از آفریقا تماس گرفته میگه راستی سوری جان، اگر ما تو رو نداشتیم الان باید به شهرام خان و اینجا خوندم شهرام خائن. و جالب اینه که الان داشتیم به شهرام گوش میدادیم، این آقای ایران بومی هم اسم شهرام، ولی شما منظورت شهرام همایونه. این بود خنده ایمه. گفتید که الان باید به شهرام خان و جناب بهبانی و بهار کلنجار میرفتیم. ماجرای آقای مصبا، ای کاش اون فیلم رو داشتید آقای مصبا، برای ما میفرستدید یه بار نشون میدادیم. توی اون داستان شما برنده شدید، بهبانی باخت. بهبانی که آبرویی نداشت، همه میدونستن یه لات معتادی هست اینجا، همون انقدر آبرو هم بین 4 تا دوست و اینا که داشت اونو باخت. آقای بهار که براش مردم یه حسابی باز کرده بودن، دکتر جلیل بهار با فامیل بودن با اون شاعر ملک و شعرهای بهار، آقای بهار هم با اون پرت کردن پرچم و اون به اصطلاح بی‌منطق عمل کردن، اونا ضرر کردن و شما برنده شدی. خب من اگه جای شما بودم از این تلویزیون مردم حمایت میکردم. ناگفته نماند. میگن خوب نیست که شما فقط اونایی رو که دوست دارین و موافقش هستید گوش کنید بشنوید. حالا این با اول برنامه که گفتم مگر مریضی که میای میشینی منو نگاه میکنی اشتباه نشه. خود من میزنم نیم ساعت CNN رو نگاه میکنم، نیم ساعت میرم فاکس رو نگاه میکنم، بعد این عقلم این ور اون ور هی داره فکر میکنه که کدومش درست میگه. خیلی وقتا فاکس نیوز چیزایی که میگه واقعا درسته. خود من دیشب به خانمم گفتم نگاه کن این اندرسن کوپر 7 نفر آورده اینجا، 2 تا ریپابلیک، 5 تا دموکرات، یکی هم خودش، خب میشه 2-6. این همون موقع به مردم میگه که ما انقدر ناتوانیم که 6 تای ما حریف 2 تای اینا میشه. آقا خودت مثل آدم بیا بشین اون وسط، 2 تا ریپابلیکو بذار این ور، 2 تا دموکرات هم بذار اون ور. اولا 9 نفر توی برنامه یا 8 نفر توی برنامه، بعضی وقتا 3 تاشون با هم دارن حرف میزنن. اون وقتا مسخره میکردن، میگفتن مثل حموم زنونه. الان تلویزیون ها رو نگاه میکنید اینجوریه، یا CNN میگن 93%ش داره فقط راجع به ترامپ حرف میزنه. بعدم هی میگن همه تبلیغایی که CNN براش میکنه با وجودی که فکر میکنه منفیه به نفع ترامپ شده. در صورت این چون حالا آقای مصبا نوشته بود، من این رو لازم دیدم که بگم. این درباره روش فروش گفتمتون. حالا این دوست من گفت ما میخوایم یه سیستمی راه بندازیم برای فروش. بعد که صحبت کرد گفت ما حقیقتا هم چیزی نمیخوایم بفروشیم، ما فقط میخوایم این مثلا فیلم یا این دستگاه رو نشون بدیم، بعد به مردم بگیم نظرتون درباره این چیه. گفتم والا تا اونجایی که من میدونم، اونی که اینو میخواد بفروشه میره یه ویدیوی قشنگ درست میکنه، اینو به مردم نشون میده، براشون میگه که اگر اینقدر لاکس نور میخواین این روشن کنید، اگه میخواین باتریتون بیشتر دوام بیاره اینو روشن کنید، بعد از خوبیاش میگه، معمولا بدیا رو نمیگن، میذارن طرف وقتی خرید بفهمه. بعد کسی که اینو نخریده بیاد تو برنامه شما چی بگه؟ بگه من اینو نخریدم نمیدونم، و شما اینو ببری به اون شرکت نشون بدی بگی نگاه کن اینا ندارن بده من بفروشم. من متوجه نشدم، و با وجودی که به ایشون گفتم امروز صبح اتفاقا با آقای زهرایی تماس گرفتم راجع به اون سیستم تلفنی که توی اون تلویزیون
رنگارنگ بود و اگر کسی زنگ میزد رو کامپیوتر میدیدیم که این شماره فلان دقیقه منتظر شده، این یکی اینقدر و همه رو به نوبت دیدید. حتما به یه شرکت هایی که زنگ میزنید میگه قطع نکنید، چون اگه قطع کنید میری آخر خط و وایسین تو نوبت به نوبت بهتون جواب میده. اینم از این ماجرا. سلطان سکه و من میگم نخست وزیر اعدام شدن. چرا؟ مگر بازار آزاد نیست در ایران؟ اون روز وقتی من اینو نوشتم، آقای سعید دوست عزیزمون از کالیفرنیای آتشین گفت که آقا این آخونده و ایرانی ها که میگن ما به اصطلاح فری انترپرایز و ما نه کمونیستی هستیم نه چیزی، پس چرا اینجوری میکنن؟ من بهش گفتم که همین آمریکا، اون موقع اسم کلمه یادم نبود ولی بعد از برنامه یادم اومد، بهش میگن پرایس گاوجینگ. حالا پرایس گاوجینگ چیه؟ وقتی که اینجا مثلا طوفان میاد، اگه من پمپ بنزین داشته باشم و وقتی طوفان میاد بنزین رو که خریدم $2 باید بدم $2.5، یه دفعه بگم $6 چون ممکنه فردا دیگه گیر من نمیاد. انترپرایز هست، کپیتالیسم هست، ولی میان منو میگیرن به عنوان پرایس گاوجینگ. تو ایران اینا این کاری رو که با سکه طلا کردن به مردم ایران داشتن لطمه وارد میکردن و ایرانو به ورشکستگی مینداختن. اونی که شما گفتی که طلا ذخیره پوله، تا اونجایی که من میدونم اون ذخیره پول که تو خیابون نمیاد خرید و فروش بشه، که اونو توی صندوق فدرال نمیدونم فلان نگه میدارن، میگن ما اینقدر تن، مثل همینجا تو تگزاس میگن ما اینقدر تن طلا داریم اینقدر براش پول چاپ میکنیم، که بعض وقتا هم یواشکی پول چاپ میکنن زیاد و فلان اینا، یه دفعه گندش بالا میاد. ولی اینی که مردم دلار از عراق و از نمیدونم افغانستان میان طلای سکه رو میخرن میبرن، بعدم بعضی از این دلارها یه دفعه میبینی قلابی در میاد و اینا و اون کاری که اینا میگن. یکی گفت آقا خب این که میرفته از یکی دیگه میخریده. میگم آقا برنامه رو گوش کن، یه ویدیویی فکر کن آقای خوشنودی برای من فرستاد، این میگه ما 700 تا حساب بانکی باز کرده بودیم. خب همینجا اگه میگه آقا شما $10,000 که میاری باید کاغذ پر کنی، اگه من 5 تا $9,900 ببرم، خود بانک میگه بیا ببینم. ما گفتیم اگه 10 تا بیاری میام سراغت، ولی 5 تا $9,900 هم زنگ خطره یا رد فلگ. درباره تگزاس و طلا صحبت کردم، اینقدر موضوعات مختلفی که نمیدونم. ترامپ دیدید قبل از انتخابات هی چپ و راست میگو کاروان داره میاد حمله میکنن، بعد فیلم ها رو نشون میدادن، بعد جوونا و اینایی که با زن و بچه و گالسکشون یه بطری آب، یه پلاستیک آب گرفتن دستشون دارن میان، تازه میگه 800 مایل مونده، میگو اینا اگر روزی 25 مایل بگو روزی 30 مایل هم بیان، یه ماه یا ما بیشتر طول میکشه تا برسن به اینجا. آقای ترامپ هم برداشت لشکرکشی کرد چون عقده داره، این دوست داره فرمانده کل قوا باشه، وایسته نمیدونم رژه ببینه و فلان، اینها لشکرکشی کرده به تگزاس، ارتشی ها رو فرستاده تو تگزاس. ارتشی ها حالا هر روز دارن میگن که ما این کاری که داریم میکنیم با قانون اساسی جور نیست، اینه داشته باشید. این اینا رو فرستاده تگزاس، اون کاروان داره میره کالیفرنیا. حالا ببینید کی نشسته اینجا. با یه دوستی از کانادا دیروز صحبت میکردم و گفت که کجای آمریکا هستی؟ گفتم من 25 دقیقه واقعا وقتی ترافیک نباشه 20 دقیقه، وقتی معمولی باشه نخواهیم تند بریم 25 دقیقه با این کاخ سفید ما فاصله داریم. بعد آقا پس همین که شما خیلی مشکله باهات تماس گرفتن، گفتم آقا به تعدادی که شما به من تماس گرفتی منم با شما تماس گرفتم، چیزی که هست من با شما اینجا تماس میگیرم، شما رو اون تلفنی، میام رو اون تلفن شما رفتی رو اسکایپ، میام رو اسکایپ شما رفتی رو زوم، میام رو زوم شما رفتی با نمیدونم فیس تایم چیه. هر چی اینا زیادتر شده ما حقیقتا از هم دورتر شدیم. اینه که وقتی طرف میگه آقا اینستاگرام رو روشن کن، بیا ببین، برای من واقعا میگم یک کلید یه دکمه اینا اینستاگرام رو میزنم، میزنه لایو، میذارمش جلو این کامپیوتری که به اصطلاح ویدیو و اینا رو میکس میکنه نشون میده، ولی فردا چی میشه؟ 4 نفرم از اینستاگرام میان سوال میکنن، بعد 4 نفر میگه آقا اینستاگرام من خراب شده بیا رو تلگرام، تلگرام من خراب شده برو رو نمیدونم 100 تا از این
آقا ما اینجا هست، خواستی بیا، نخواستی هم نیا. خب دوستان عزیز، ساعت 3:31 است، ساعت 4 بعد از ظهر امروز با آقای محسن ابراهیمی هستیم تا درباره ناسیونالیسم، وطن پرستی، اقوام، قوم، ملیت سوال کنیم. اگه شما هم سوالی دارید در حین برنامه از طریق فیسبوک میتونید ارسال کنید، من از ایشون میپرسم. از خانم شیوا محبوبی دعوت کردیم برای دوشنبه ساعت 4 بعد از ظهر. وقتی هم ایشون اومدن از خانم محبوبی پرسیدم که شما، یه خانمی هم اینجا بود اون وقتا، سودابه محبوبی، ولی اون هم بهایی بود هم تو خط شعر و این چیزا بود، بعدم رفت برای دولت آمریکا، دیگه خبری ازش ندارم. ولی این خانم شیوا محبوبی از انگلستان هستن و ویدیوهاشونی که دیدم از دفاع میکنن از خانم ها، از زندانی های سیاسی، مخصوصا خانم هایی که در زندان هستن. برنامه امروز ساعت 4 و برنامه دوشنبه ساعت 4 رو دیدنش رو به شما پیشنهاد میکنم. از اینکه با ما بودید ممنون و متشکرم. یکی دو تا دیگه چیز اینجا هست براتون بگم. در صفحه خودم روی این کلیک کنم، اکتیویتی لاگ. دیروز یا در برنامه قبلی من راجع به خانمی به نام زری تناز تنازی گفتم و بعد ایشون نوشت آقا منم هستم اینجا، شما نمیتونی منو پیدا کنی، منم نمیتونم برای شما پیام بدم. دیروز نشستیم یه کمی به قول آمریکایی‌ها خودمون رو ادوکییت کردیم و به اصطلاح یاد بگیریم و اینها. بعد دیدم میگه که میگه این دوستان اگر اون فرند یا فالو نزنن نمیتونن پیام بذارن، نمیتونن پیام بفرستن، مگر اینکه شما این دکمه رو بذاری اضافه کنی. حالا من دو سه تا عکس بهتون نشون میدم، این کاری که ما دیروز انجام دادیم. اتفاقا بعدش این خانم چیز گفت حالا درست شد، میتونم پیام بفرستم. گفتم برای که من رفتم یک تنظیماتی رو اونجا انجام دادم و میشه گفت حقیقتا یک لیف و صابونی به این سیستم زدم. نگاه کنید دوستان، اینجا اینه دیگه، اگه اونجا متوجه نیستید، صفحه مردم تیویه، یعنی بذارید رو این نشون بدم شاید بهتر دیده بشه. نمیدونم چرا وقتی عکس‌ها رو ما میدیم به سیستم، نوشته ها و اینها تیکه تیکه میشه و خوندنش مشکل میشه. ولی شما اینجا نگاه کنید، اگر اسم مردم تیوی رو نوشتید، این الان این چیزی که به صورت آگهیه برای آقای ایران بومی ما گذاشتیم اینجا راجع به همین تساوی بین زن و مرد و اینها هست، اینو دیدی این پایین نوشته send message، قبلا call in بود، یعنی زنگ بزنید، تلفن پیام بذارید. ماشاءالله ما ایرانی‌ها خیلی کمرو خجالتی هستیم، رومون نمیشه تماس بگیریم، فقط وقتی میخوایم به یکی فوش بدیم تماس میگیریم. حالا send message شما کلیک کنی میتونی اون چیزی رو، اشکالی رو که خانم زری تنازی گفته بود، ولی ما هنوز خانم نفهمیدیم که شما چی گفته بودی درباره آقای لادن، که بعد گفتی حالا خوشحالم که آقای لادن خودش این رو گفته. من میگم آقای لادن هم حتی گفت منم یادم نمیاد که چی بوده. خب ببین دوستان، اگر آمدی صفحه فیسبوک خود من که عکس خود منم اینجاست، اینجا دو تا چی میبینی؟ یکی میگه following، یکی میگه message، سه تا میبینی، یکی هم میگه friends. اگه شما جا نداریم 5000 تا گفته، ما 5000 تا پریم، ولی اگه قبول کرد اینو بزنی، اگه این following رو بزنید، اون چیزیه که دوستمون گفت آقای سوربی از کجا بفهمیم برنامه زنده داری. فکر کنم اگه این following رو شما کلیک کنید، چک مارک بیاد بغلش، اون وقت برای شما میفرسه. یعنی من هر کاری اینجا انجام میدم، یه نامه برای شما میاد، سوربی این کاغذ رو نوشت، سوربی عطسه کرد، سوربی سرفه کرد، سوربی گرسنه‌اش بود، ناهار خورد، برات می‌نویسه. این مسیج هم مسیج شخصیه. ضمناً آقای اکبری اون روز یه چیزی رو گفت که من بهش گفتم نه آقا، مسنجر فقط برای پیام شخصی نیست. یه دوست دیگه گفت آقای اکبری درست گفته، شاید یا شما متوجه نشدید یا ایشون نتونسته درست بهت توضیح بده. مسنجر برخلاف مسیج یا پیام خصوصی فیسبوک،
مسیج ها رو فکر کنم انکریپت میگن، مثل کد و انکودر هست که ما داریم. انکودر میگن میریزه چیزها رو به هم، وقت کسی نمیتونه بخونه، فقط خودش میتونه بخونه. که حالا من نمیدونم اینا از این ور اینو میگن، بعد از اون ور میگن هر حرکتی شما انجام میدید اینا میتونن ببینن و بخونن و درستان نمیدونم. بله خانم زری تناز تنازی میگه من منظورم اصلا آقای لادن نبود، اتفاقا من از گفتار ایشان استفاده میکنم و با علاقه به ایشان گوش میکنم. والا اون چیزی که من پریروز نشون دادم، شما نوشتید خوشحالم که آقای لادن هم اقرار کرد. من یکم گیجم، میدونید وقتی یک کسی گیجه شما باید درجه دانش خودتون رو بیارید پایین. یعنی شما اگه استاد دانشگاه هستی یه روز مجبوری بیای تو کلاس ابتدایی، نباید مثل استاد دانشگاه حرف بزنی. اون شعره چی بود فکر کنم باز مولوی میگه، چون سر و کارت به کودک پتاد پس زبان کودکی باید شناخت. شما باید یه چی بگی که من بفهمم. من چیزی رو پاک نمی کنم. اگه طرف فوشم داده باشه بهش میگم قبل از اینکه پاک کنم و بندازمت بیرون خودت پاک کن. من شما رو مدت ها میشناسم، شما چیزی ننوشتی که میخوام من پاک کنم. ولی فیسبوک بالا و پایین میکنه. ضمناً فیسبوک بهتون روز گفتم اگه کسی ریاضیات بلده به من بگه چند درصد شانس این که ما همین دو ساعتی که برنامه داریم فیسبوک قطع بشه. آقای عزیزان درست گفت، فیسبوک گویا هک شده بوده و دیروز امروز هم جر و دعوا تو فیسبوک احتمالاً دنباله داره. اگه نگاه کنید این پسره اصلا چشاش سرخ شده و به زودی یه تغییراتی در قسمت بالای فیسبوک انجام میشه. خب خانم زنوسی میگن با سلام هموطن محترم، اگر چنانچه مایل بودید میتونید مستقیما با هم در رابطه صحبت کنید. البته من اونقدر شامل مردم مستقیم واسه اهداف اگر جناب عالی وقت. من نمیفهمم شما به من هستید به دوستان دیگه هستید؟ اصلا این اینجا نوشتن اشتباه. آها ریپلاینگ تو اکبر، یعنی شما دارید به اکبر جواب میدید. ببینید خانم زنوسی، من به دوستان گفتم این مثل این میمونه که توی مهمونی نشستیم یه نفر یه سوالی میکنه که اصلا در رابطه با مهمونی نیست. شما میتونید بهش بگید که بیا بیرون من برات توضیح بدم، یا اجازه بده من فردا بهت زنگ بزنم. اینا رو در قسمت خصوصی شما خوب نوشتید، در قسمت خصوصی با هم صحبت کنید و امیدوارم که مشکل و موزل و مسئله ای نباشه. این از این. من درباره ما ایرانیان و فرهنگمان در مجموع نوشته بودم، منظورم آقای لادن و یا خود شما نبودید. خیلی ممنونم که توضیح دادید. به آقای لادن این رو میفرستم. خوشحالم که شما میتونید پیام بذارید. نتیجه همون لیف و صابونه. بعضی وقتا باید به غیر از اینکه به خودمون هر روز لیف و صابون میزنیم، به وسائلی هم که باشون کار میکنیم، مثل ماشینی که سوار میشیم تمیز میکنیم، میشوریم، جارو میکنیم، خوراک ظرف و اینا، این وسایل الکترونیک هم باید تمیزشون کنیم، سرعتشون زیاد کنیم، زرق و برقش بندازیم. و این نتیجهش این بود، دیروز رفتم این دکمه ها رو درست کردم و بهش گفتم که اگر ستینگ ما، تنظیمات ما میگه فقط دوستان میتونن تماس بگیرن، آقا ما که میدونیم همین دوستانم هم همشون که دوست نیستن. بذارید براتون یه عکس نشون بدم. والله من که نمیدونستم صحبت ها اینجوری میشه، ولی از هر دری سخنی به اینجا رسیدیم. اجازه بدین این یه نفر ختمش میشه، یعنی یه نفر مرده تو ختمش، رفتن یه جای بزرگی رو اجاره کردن. خانواده فامیل میگه که اون خدا بیامرز 2000 دوست در فیسبوک داشت، من انتظار داشتم تعداد بیشتری حضور پیدا کنن، ولی میبینی کیا هستن؟ همون احتمالاً فامیلا هستن یا شاید اینا هم طلبکارا باشن. من بارها گفتم وقتی هم می‌نویسم من 20,000 تا دوست دارم تو فیسبوک، بلافاصله کلمه دشمن رو هم تو پرانتز می‌فرستم می‌نویسم، چون فیسبوک به نظر من باید یه جایی هم برای دشمنا بذاره که آقا من اینجا هستم صرفاً به این دلیلی که با سوربی مخالفم، حالا دشمنم نه بنویسه مخالفم، ولی فقط گذاشته فرند. خب بعضی هم میخوان بیان برنامه نگاه کنم میرن میذارن فرند. این یکی. اون بوز رو نشون دادم، صفحه خودمون رو نشون دادم که مسیج میتونی بذارید میکنی. ولی راجع به سکه طلا و اینها یک کاریکاتور قشنگی دیروز یه نفر برام فرستاده، نمیدونم کی، در هر صورت هر کی فرستاده خودش میدونه، من ازش ممنونم. اینجا به این صورته،
این من اول که اینو دیدم گفتم یعنی چی؟ خب این سکه طلا و کیسه پول رو از زیر پای این آقای مظلومین کشیدن، یا هر چی بوده فامیلش، حمید مظلومین یا هم چیزی کشیدن افتاد. ولی نگاه کنید اونی که داره از زیر پای این میکشه، اولا کیسه ای که رو سرش هست کیسه بزرگتریه، یعنی خود اون از این دوستره. بعد لباسش یه جورایی با لباس آخوندا میخوره، البته اون کسی که کشیده این نعلین و عبا و اینا رو درست نکشیده، با بلندتر باشه اگه منظورش اون بوده، یا شاید چون از ایران اومده نمیتونه اونجوری به اون واضحی بکشه، یه کمی به اصطلاح باید رعایت کنه. ولی اون چه مسلمه اینا یه شبکه بزرگی بودن که داشتن به اصطلاح نظام پولی و اینا ایران رو به هم میریختن. این آخوندهای زرنگ هم فوری گرفتن و اعدام کردن. و جالبه، یکی میگه خب حالا اینا رو گرفتید اعدام کردید، این پولا رو، این سکه‌ای که گرون فروختن چی میشه؟ به مردم بر میگردونید میگید هر کی خریده. و اگر کسی میخواد حقیقت واقعی ترامپ رو بدونه، این عکس بدون شر که ترامپ اگه بره دکتر، میگم بدون شر ها دارم بله جناب سوربی لطف کنید اجازه بدهید پیام را ایشان دریافت کنند که با این بزرگوار در خصوصی با من تماس بگیرد. خب شما با خودشون مستقیما تماس بگیرید، یعنی من اینجا کاری نیستم، من بر نداشتم، پاک نمیکنم، ولی میگم با خودشون، همون که نوشتید ریپلاینگ تو اکبر، فکر کنم میره اونجا. و بله این دکتر وقتی که آزمایش میکنه آقای ترامپ رو، اون ستاره داوود صهیونیست و نوکر بودن و پت چیز بودن میبینی. دوستان عزیز اجازه بدید من برم آماده بشم برای برنامه ساعت 4 با آقای محسن ابراهیمی هستیم. و در صفحه خودم اینو گفتم، خانم شیوا محبوبی روز دوشنبه هستیم، ارسال پیام هم فیسبوک سوربی هم اون. و امشب ماز جبرانی در کندی سنتر ساعت 8 شب برنامه شروع میشه. کندی سنتر انقدر قشنگه و اون سالنش خدا بیامرز، این آقای شهریار ساله اون وقتا میمد برنامه میذاشت، یه سالونی دارن بهش فکر کنم من میگن سالن مردم، این نه بلیت میخواد بخری نه چیزی، و یه چند تا صندلی گذاشتن. روزی که کندی سنتر رو ساختن گفتن کسی که پول نداره بیاد یه جایی اینجوری، نمیتونه بلیت 100 دلاری بخره، نمیتونه بلیت 30 دلاری بخره، چی؟ گفتن این قسمت همون در ورودیش اولی که میرید سالن مردمه، باورتون میشه؟ اونجا کنسرت ها و برنامه های مجانی، بعضی وقتا کنسرت هایی که شما بلیتشو 8 ماه نمیتونی بخری، 100 دلاره، یکی هم اونجا میاد برنامه رو اجرا کنه. هر وقت میخواین برین کندی سنتر یکی دو ساعت زودتر برید، هم تو ترافیک نباشید، هم سر استراحت برسید اونجا، برید قدم بزنید. بعضی وقتا اونجا تور میذارن، میتونید خود کندی سنتر رو بگردید، اون کنسرت استفاده کنید. و بسیار جای قشنگیه، مخصوصا الان که پاییز هست، برگا هر کدومش یه رنگیه، مخصوصا الان که دیروز هم برف اومده واشنگتن، هنوز یک کم برف روی چمنها و اینور اونور مونده. بله آقای اکبری عزیز برادر، با ایشون تو صفحه خصوصیش تماس بگی، اونجا بهشون بگو که من در خدمت هستم، بفرمایید. عجب مکافاتی داریم با خدا. میدونم هدف شما اینه که منو دیوونه کنید، ولی شما نمیدونید که آقا من دیوونه بودم، اگه نبودم که نمیمدم اینجا، فقط نگرانیم اینه که دیگه دیوونه تر از این نشم. آقای اکبری در کار خودش شماره یکه در دیوونه کردن من. ممنون و متشکرم. خانم زنوسی ایشون هم میگه با فیسبوک من تماس بگیرید، با هم تماس بگیرید، یعنی مثل توی مهمونی که داریم صحبت میکنیم، یه نفر میگه ای این همون سربیه که برنامه تلویزیونی داری، اگه آقا ساعتی چنه من مهمونی شما رو به هم نمیریزم. میگم عزیز من الان ما اینجا منظر خانم زنوسی هستیم تا درباره این کار خیر، کمک، برنج و روغن به ایرانی ها صحبت کنه. این کارت من، شما بعدن با من تماس بگیرید. این کارت من میشه برید توی فیسبوک خصوصی خودتون. روز و روزگار بر شما خوش، به امید این که هر روز یه چیز کوچولو یاد بگیریم، به امید این که هر روز یه قدم کوچکی برداریم
و فردایی بهتر از امروز داشته باشیم. ساعت 4 بعد از ظهر با شما خواهیم بود. مرسی که با ما بودید. حالا باید 6 تا چی خاموش کنم. اگه میبینید من اینجا هستم، اون روز یکی